بسم الله الرحمن الرحیم ای که با نامت جهان آغاز شد دفتر ما هم به نامت باز شد دفتری که از نام تو زیور گرفت کار آن از چرخ بالاتر گرفت. دوستای گلم، من روال کلاس رو بهتون توضیح بدم و انشالله یکی دو دقیقه دیگه کلاس رو با هم دیگه شروع میکنیم. بچه‌ها، من دو تا جزوه آماده کردم براتون که این جزوات امشب براتون بهتون میگم از طریق اکانت پشتیبانی براتون جزوات ارسال میشه. جزوه اول جزوه‌ایه که هر فصل تمام تمرین‌های کتاب و تمام نمونه سوالای امتحان نهایی اون بخش رو براتون میفرستیم. مثلا فصل مشتق، حل تمام تمرین‌های کتاب، حل تمام امتحان نهایی‌های چند سال اخیر، 10-15 تا امتحان نهایی که تا حالا برگزار شده. باز کاربرد همینطور، تابه همینطور، مثلثات همینطور، اینا همه رو بچه‌ها امشب براتون ارسال می‌کنیم. یک. بعد نکته دوم بچه‌ها، جزوه‌ای که الان در حال تدریسش هستیم، این جزوه هم بچه‌ها چکیده سوالای مهم و در واقع سوالاتی که احتمالشون بسیار بسیار زیاده که در امتحان نهایی امسال بیان رو امروز من باهاتون کار میکنم. این جزوات بهتون داده میشه، یعنی شما بچه‌ها نیازی به اینکه نکته برداری بکنید یا چیزی بنویسید نیست. تمام مدت کلاس فقط بچه‌ها شیش دنگ حواستون با من باشه، فقط به سوالات من پاسخ بدین، نیاز به نکته برداری ندارین، فقط باید حواستون بچه‌ها کامل پیش من باشه. خب اگر آماده هستین بچه ها عدد یک ارسال بشه که بریم با هم دیگه شروع کنیم. ما طبق روال بچه ها تمام کلاس ها اول یه جمله تأکیدی میگیم، بچه ها لطفا حتما تو خونه تکرار کنن و بعد درس رو با هم دیگه شروع میکنیم. دستتون رو بچه ها بذارید رو قلبتون، این جمله تأکیدی ها، این سه تا جمله رو تکرار کنید. الهی شکرت که من را برای کسب موفقیت های بزرگ به دنیا آوردی. الهی شکرت که در وجود من عظمت و شکوه نهفتی. الهی شکرت بابت این که نکته و سؤال امتحان نهایی امسال رو بر زبان معلمم جاری و در حافظه من تا ابد حک کردی. این جمله رو یه بار دیگه بچه‌ها تکرار کنیم. الهی شکرت بابت این که نکته و سؤال امتحان نهایی امسال رو بر زبان معلمم جاری و در حافظه من تا ابد حک کردی. خب اگه آماده این عدد دو رو ارسال کنید که دیگه بریم. خیلی خوب، بسم الله الرحمن الرحیم، بریم بچه ها. دیگه هیچ کس نکته نویسی نمی کنه، فقط گوش بدیم بچه ها. بچه ها همه ای ما میدونیم که مشتق x به توان n میشه n تا x به توان یکی کمتر، و اگر بچه ها در امتحان به جای x یک تابع به توان n باشه، دقت بکنید بچه ها، این u هر چیزی میتونه باشه، هر تابعی میتونه باشه. وقتی میخوایم ازش مشتق بگیریم میگیم توان میره پشت، یکی از توان کم میشه، بعد ضرب در مشتق پایه. پس دو تا مرحله داریم، یک مشتق توان و دو مشتق پایه. بعد مشتق رادیکال یو هم بچه ها اگه یادتون باشه یه خط کسری مشتق توش دو برابر روش. خب مشتق رادیکال یو مشتق توش به روی دو تا رادیکال یو تو مخرج. بعد اگه بچه ها فرجه ما n باشه دقیقا همون فرموله، فقط باید مخرج بگین n منهای یک. بچه اینا چون حفظیه من زیاد روشون بحث نمی کنم، چون باید اینا رو حفظ کن باشین. مشتق رادیکال یو فرجه n میشه یو پرین به روی n منهای یک. مثلا اگه این n 3 باشه باید بگین 3 بعد اینجا 2 بذارید، یکی کمترش رو بذارید. پس ضمناً بچه ها اگه دو تا چیز بینشون جمع و تفریق باشه ما از هر کدوم جدا مشتق میگیریم، اما اگه بین دو تا چیز بچه ها ضرب باشه، این همیشه سوال اول امتحان نهایی همینه، اگه بین دو تا چیز بچه ها ضرب باشه ما از اولی مشتق میگیریم، دومی نگاه میکنه. میبینید بچه ها دومی نگاه میکنه که ما چطوری مشتق گرفتیم. حالا میریم از دومی مشتق میگیریم، اولی نگاه میکنه، بعد میگه چطور اونجا تو نگاه کردی، حالا من نگاه میکنم. درست شد؟ این فرمولشه.
خب حالا بچه ها مشتق تقسیم هم همه تون بلدین. از صورت مشتق میگیریم مخرج نگاه میکنه، منهای از مخرج مشتق میگیریم صورت نگاه میکنه، بعد مخرج به توان دو میرسه. بچه ها در امتحان نهایی از همین فرموله ساده یک دونه سوال حتمی دارین، حواستون باشه که من دارم سوال امتحان نهایی رو میگم و قرار نیست امروز بهتون نکات کنکوری بگم. اگر به کانال مراجعه کنید بعد از امتحان نهایی پارسال، روز بعدش بیش از 100 نفر پیام دادن و گفتن استاد به خدا ما تا شب قبلش میگفتیم میافتیم، ولی الان مطمئنم 19 به بالا میشم. برید فراوان ها بالای 100 تا اسکرین‌شات من توی کانال نظرات گذاشتم. پس شما بچه ها اگه الان با دقت گوش بدین مطمئن باش اصلا ریاضی تو عمرت نخوندی، کمترین نمره‌ای که باید بهش فکر کنی 19ه، به شرطی که نکاتی که من بهتون میگم دقت کنین، چون دقیقا همینا تو امتحان نهایی میاد. اگه بچه ها تا اینجا این فرمولا رو یاد گرفتی، عدد 1 رو ارسال کن. عدد 1. احسن. خب حالا نکن. اگه دقت کنید بچه‌ها، سوال اول گفته از این تابع مشتق بگیرین، ساده کردن الزامی نیست. خب نگاه کنید بچه‌ها، این یوه دیگه، نه این یوه، یو به توان ان. من بهتون گفتم بچه‌ها مشتق یو به توان ان دو مرحله است، اول مشتق توان، بعد مشتق پایه. توان میره پشت، یکی از توان کم میشه، بعد ضرب در مشتق پایه. خب بزن بریم. آقا نگاه کن، توان میره پشت، یکی از توان کم میشه، توان میشه 4. خب حالا یه سوال ازتون میپرسم جواب بدین. بچه ها الان این پایه ما قبول داری تقسیمه؟ چون اینجا تقسیمه، من حتما باید این فرمول مشتق تقسیم رو برم. یعنی چی؟ یعنی یه خط کسی بزرگ بذارم بگم مشتق صورت 2x، مخرج رو دست نزن، منهای مشتق مخرج 3، صورت رو دست نزن، مخرج به توان 2. تمام. دیدین؟ تمام. الان مشتق توان رو جدا گرفتم، مشتق پایه که در واقع تقسیم بود، مشتق صورت در مخرج، منهای مخرج در صورت، مخرج به توان 2 رو جدا گرفتم. خبر خوش این که بچه ها اینو دست نمیزنید و همینطوری ول میکنید میرین سراغ سوال بعدی. خب حالا دانش آموزای گل من جواب بدید، الان اینجا دو تا تابع در هم چی شدن؟ بگیم بچه ها چی شدن؟ ضرب. خب شما چیکار میکنید؟ میگید کتاب درسی گفته مشتق اولی رو بگیر، دومی رو دست نزن، به اضافه مشتق دومی رو بگیر، اولی رو دست نزن. بعد توصیه میکنم اول اینطوری بنویسین، حالا شروع کنید به مشتق گرفتن. بچه ها مشتق رادیکال یو، اینا دیگه اونایی که شاگرد منن همه که بلدن، اونایی که شاگرد من نیستن من فرمولا رو همه رو بهتون میگم دوباره. بچه‌ها مشتق رادیکال یو میشه مشتق توش دو برابر روش. خیلی خوب، این شد بچه‌ها مشتق اولی، دومی رو دست نزن. خب بچه‌ها مشتق دومی هم که دیگه هر جنبنده‌ای بلده دیگه، مشتق ایکس میشه 3x، تو اولی رو دست نزن. تأکید میکنم سالم تا نهایی بچه ها اخیره ها، و بدونه که دست بزنید میرین سوال بعد. بچه که یاد گرفتن عدد 1 ارسال بشه. عمه جان حواست به صدا، تصویر، نت، همه چی باشه، عدد 1 ارسال بشه. مرسی. خب بعد اینجا هم بچه ها دقیقا اگه دقت کنید باز دو تا عبارت در همدیگه ضرب شدن. نگاه کنید، اسم اینو میذاریم اولی و اسم این دوستمونو میذاریم دومی. خب وقتی میخوایم مشتق بگیریم میگیم از اولی مشتق بگیر، دومی رو دست نزن. بچه ها همین الان دومی رو بنویس، نگاه کن، اضافه باز از دومی مشتق بگیر، اولی رو دست نزن. خب حالا دانش آموزای گل من جواب بدید، الان بچه ها قبول دارید 1x هم حالت تقسیم داره؟ چون حالت تقسیم داره باید تو امتحان اینطوری بگید، بگید مشتق صورت در مخرج که هیچی، منای مشتق مخرج 1 در صورت، مخرج به توان 2. خیلی جالبه ها، همین 1x هم باید دقیقا مشتق تقسیمش رو بگیرید. حالا بچه ها به من بگین این عبارت دوم مشتقش از کدوم فرمول باید بریم؟ هر کی یادشه بگه. از یو به توان ان. بعد گفتم اول مشتق توانش رو میگیرید، بعد مشتق پایش رو میگیرید، یادتونه؟
خب حالا همه نگاه کنید بچه ها، اول مشتق توان، چهار میاد پشت همین بند خدا، توانش یکی کم میشه، یعنی میشه دو تا رادیکال x منهای یک، این میشه مشتق توان. حالا مشتق پایه یعنی مشتق خود دو تا رادیکال x منهای یک. خب اینم بنویسیم، دو رو دست نمیزنیم، مشتق رادیکال x u پرین به روی دو برابر تو مخرج، مشتق عددم که صفره. دیدیم بچه ها؟ دقت کن، مشتق اولی رو بگیر، دومی رو دست نزن، حالا مشتق دومی رو بگیر، اولی رو دست نزن. دیدی؟ بدون تغییر امتحان نهایی سال 98 اومده. اینو میذارید میه سال بعد. یاد گرفتی عدد 3 رو لطفا ارسال کن. همه ها همه ارسال کنید بچه ها، من خیلی از این همکاری شما تو کلاس انرژی میگیرم. خب بریم سراغ سوال دوم امتحان نهایی. بچه ها اگه دقت کنید، وقتی تابه ما یک خط بچه ها بر تابه مماس کنیم، دقیقا نقطه ای که بچه ها مماس شده، دقت کن منو، دقت کن، این سوال حتمی امتحان نهاییه. ببین دقیقا نقطه ای که بچه ها مماس شده، شما کافیه توی اون نقطه تماس از تابه مشتق بگیرین. الان بچه ها اگه دقت کنین، نقطه تماس تو این سوال آیه، یعنی بچه ها مشتق تابه رو در نقطه چی؟ آ بگیرید، شیب به دست میاد. بعد از طرف دیگه اگه یادتون باشه بچه ها، توی سالای قبل به شما گفتن شیب از این فرمول هم در میاد، ایگرگ دو منهای ایگرگ یک بروی ایکس دو منهای ایکس یک. یعنی شما بچه ها شیب خط مماس رو هم میشه با مشتق گیری در آورد، هم میشه با این فرمول در آورد. الان یه سوال ازتون میپرسم جواب بدین، روی خط مماسی که من کشیدم چند تا نقطه رو من مشخص کردم؟ لطفا تایپ کنید همتون، چند تا نقطه رو روی خط مماس مشخص کردم؟ 4 تا. بعد یادت باشه فرق نمیکنه که وقتی میخوای شیبو به دست بیاری، مثلا آ و ب رو با هم بگیری، یا آ و س رو با هم بگیری، یا سه و ده رو با هم بگیری، یا آ و ده رو با هم بگیری، هیچ فرق نمی کنه. وقتی میخوای از این فرمول بری، یادت باشه فرقی نمی کند که کدوم دوتا نقطه رو بخوای با هم بری. اما وقتی میخوای از این فرمول بری، حتما باید نقطه تماس رو نگاه کنی، یعنی حتما بچه نقطه تماس چیه؟ آیه. دیگه حق نداری تو مشتق مثلا نقطه ب بذاری، نقطه سه یا نقطه د بذاری. خب برای که این قضیه جا بیفته، من یه دونه تست بچه‌ها بزنم، یه حتما سوال امتحانتون رو، اصلا شک نکنید، من اصلا سوال امتحان نهایی رو بچه‌ها حفظم دیگه. خب دانش آموزای گل من لطفا اینجا رو نگاه کنید، من سه تا نقطه توی شک گذاشتم، یه نقطه آ، یه نقطه ب، یه نقطه سه. حالا شما به من بگین بچه‌ها شیب میشه مشتق تابه در کدوم نقطه؟ لطفا تایپ کنید نقطه تماس کدوم نقطه است؟ باریکلا نقطه آ. بچه ها نقطه آ اگه دقت کنید در واقع ایکسش 4ه، پس دقت کنید شیب ما همون مشتق تابع در نقطه 4ه. خب خبر خوب بچه ها، در صورت سوال اومده مشتق تابع در نقطه 4 رو داده 1.5، پس الان دیگه من خیالم راحت شد که بچه ها شیبمون چنده؟ 1.5. این قسمت اول. خب حالا اگه دقت کنید بچه ها، من سه تا نقطه دارم، یه نقطه سی دارم که ایکسشو ندارم ولی ایگرگش 22.5، یه نقطه آ دارم که بچه ها ایکسش 4ه، بعد خدا رو شکر ایگرگش هم در صورت سوال داده، گفته اف 4 24ه، پس میشه 4 و 24، و یه نقطه بچه ها بی دارم که ایکسش 5ه، باز ایگرگشو نداری. بچه ها نگاه کنید، نگاه کنید ایگرگ ب رو ندارید. خب حالا دانش آموزای گل من جواب بدین، الان شیب من در بچه ها مگه نیومده؟ در مگه نیومده 1.5؟ خب حالا اگه بچه ها من بیام شیبو با این دوتا نقطه برم، یعنی چی؟ یعنی ایگرگ ها رو از هم کم کنم، ایکس ها رو از هم کم کنم. نگاه کن، مثلا جهتش هم بچه ها دست خودتونه، مثلا من آ رو از سی میخوام کم کنم، نگاه کن بگم 24 منهای 22.5 بروی 4 منهای ایکس. خب تموم، از داخل این رابطه بچه ها ایکس من به دست میاد. خب بذار ساده کنم بگم 1.5 برابر با 24 منهای 22.5 میشه 1.5. چه جالب بچه ها، پس مشخص x ما باید باشه 3.
اگه x مون 3 باشه بچه 4 منهای 3 میشه 1 بعد 1 و نیم به 1 میشه 1 خب درسته این که اول در اومد x خب حالا دانش آموزای گل من بگید الان بچه ها من میتونم برای شیب به جایی که آ و سی رو با هم دیگه بگیرم میتونم آ و بی رو با هم بگیرم بگید آره یا نه میتونم پس این دفعه دوباره میام میگم شیب من که 1 و نیمه میشه چی؟ این دفعه آ و بی رو میگیرم مثلا 24 رو از ایگره کم میکنم بعد 4 رو از چی بچه ها؟ 5 کم میکنم خب منا 1 بعد ایگرگ در میاد چند؟ بچه ها ایگرگ مال نقطه چنده؟ مال نقطه بیه 1 و نیم تا بره جلو میشه 25 و نیم تمام الان هم مختصات بچه ها نقطه سی رو دارم الان بذار این پایین بنویسم بچه ها مختصات نقطه سی ایکسش بود در اومد 3 شد 3 و 22 و نیم بعد مختصات نقطه بی هست 5 و ایگرگ ایگرگ رو در آوردیم 25 و نیم مختصات نقطه آ هم که خود طرا گفته بود 4 و 24 دیدین چه جالب؟ بچه ها پس شیب میشه مشتق تابع در نقطه تماس خب و همزمان با هر دوتا نقطه ای رو که با هم دیگه بگیرید باید همون شیب رو به شما بده بچه که یاد گرفتن عدد 6 ارسال بشه عدد 6 احسن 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 خب حالا میخوام دومین اینا که بچه ها بهتون میگم دقیق به ترتیب سوال کنکور ها سوال تا نهایی اصلا شک نکن بچه ها نیا کنید یادتون باشه از سمت چپ اگه شما یه مورچه رو تابه بذارید اگه بچه ها تابه نزولی باشه یعنی شیب ما منفیه پس دقت کن نزولی باشه یعنی مشتق یا همون افپرین یا همون شیب منفیه اگه تابه بچه ها سودی باشه بچه ها تایپ کنید مشتق چیه؟ همه تایپ کنید چیه؟ مثبته و اگه بچه ها نقطه ماکسیموم مینیموم باشه خب مشتق یا شیب ما صفره خب یعنی چی؟ یعنی الان بچه ها کاملا مشخصه که این تیکه که نزولیه این تیکه سودیه خب بچه ها تایپ کنید الان مثلا بچه ها نقطه آ شیبش چیه منفیه نقطه ب منفیه نقطه سی رو شما بگین شیبش چیه؟ شیبش صفره باریکلا یاسمن بعد بچه ها نقطه دی و ای شیباشون چی هن؟ مثبتن حالا یه نکته بچه ها بهتون میگم خیلی نکته محشریه تو امتحان نهایی هم خیلی خیلی زیاد بچه ها میاد بچه ها دقت کنید وقتی که شیب ما بچه ها از منفی داره به صفر میره و بعد به مثبت میره اگه دقت کنید شیب در حال افزایشه مثلا بچه ها اینجا شیب منهای دوه بعد منهای یکه بعد صفره بعد مثلا یک میشه بعد دو میشه خب این یادتون باشه یعنی چی؟ یعنی اگر دیدین بچه ها شکلتون این طوریه خب این شیب در حال افزایشه اگه دیدین بچه ها شکلتون این طوریه شیب در حال چی بچه ها بگین؟ کاهشه یعنی مثلا اگه دقت بکنید بچه ها شیب نقطه آ مثبته به هم مثبته صفره دی منفیه ای منفیه اف منفیه جی صفره اچ مثبته آی هم مثبته منتها بچه ها اگه به شما گفتن علامتاشو بگین الان بچه ها جواب بدین این قسمتی که من الان رنگی میکنم شیب در حال افزایشه یا کاهشه نکته سمت راست رو همه نگاه کنین جواب بدین شیب در حال افزایشه یا کاهشه کاهشه باریکلا پس الان مثلا اگه شیب اینجا دو بود این باید کمتر باشه یک باشه بعد صفر بشه بعد مثلا منهای یک بشه درست شد؟ بعد منهای دو بشه خب حالا دانش آموزای گل من بگید الان این قسمتی که من زرد میکنم شیب در حال افزایشه یا کاهشه نگاه کن شبیه اینه دیگه شبیه اینه شیب در حال چیه بچه ها بگین؟ افزایشه پس الان اگه دقت کنید الان منهای دو دوباره باید بشه منهای یک نگاه کن دوباره باید زیاد بشه بعد بشه صفر بعد بشه یک بعد بشه دو دیدین میبینید قشنگ نگاه کن این اول شیب در حال کاهشه درست شد بعد باید این تیکه شیب در حال چیه افزایشه اینو حتما بچه جهت شیبو دقت کنید که در حال افزایش یا کاهش همیشه تو امتحان نهایی ازش سوال میاد خب به عنوان مثال این سوال نگاه کنید بچه سوال امتحان نهایی کنکور 99 اول به من جواب بدین بچه ها این نقطه
نقطه دیه، بذار روش علامت بزن، این دیه. بعد اینجا، اینجا نکن اگه عمود کنی، اینجا اینجا سیه، بعد اینجا بیه، اینجا آیه. خیلی خوب، اول بچه ها سوالات من رو به ترتیب جواب بدین. بچه ها در نقطه آ مقدار شیب ما قبول داریم بچه ها، چون تابع نزولیه منفیه، ب مثبته. سه چی بچه ها شما جواب بدین؟ در سه مثبته یا منفیه؟ سه تابع سعودیه دیگه بچه ها، نگاه کنید سعودی، نگاه این توی داره میره بالا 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 بالا، بالا. میره سعودیه. پس سه چیه بچه ها؟ سه مثبته. خب حالا شما بگین تو دی که نقطه ماکسیموم شیب چنده؟ صفره، باریکلا. پس الان بچه ها کاملا مشخص شد این نقطه ای که شیبش صفره بچه ها نقطه چیه؟ دیه. بعد ضمناً تنها جایی که شیب منفیه نقطه آیه بچه ها، چون تابع نزولیه. پس بچه ها نقطه آ شیب منفیه. اما حالا بچه ها بین دوتا نقطه مثبت اگه گفتیم بچه ها این نقطه که این بالایه مال شیبش میخوره دو باشه یا نیم باشه؟ بگیم اینم، بذار من پاک کنم یکم کمکتونم بکنم، یکم شلوغ شد شک. بگیم میبینم الان اون که شیبش دویه بچه ها مال سیه یا مال دیه؟ الان بهت نشون میدم، نگاه کن، نگاه کن منو ببین. در نقطه ب که اینجاست، در نقطه ب شیب اینطوریه، نگاه کن خط مماس رو بکش، اینطوریه، این نقطه ب. اما در نقطه سی که بچه ها نقطه سی اینجاست، شیب یک مقداری اینطوری نرمتره. خب اگه دقت کنید بچه ها هرچه نمودار ما تیزتر باشه شیبش بیشتره. الان نگاه کنید شکل رو، فقط من ادامه ندم، اگه ادامه بدم میفهمید، نگاه اینطوری میشه، اگه ادامه بدم این قرمزه میزنه بالا، میبینید؟ خب پس مشخصه اینجا شیبش دوه، اینجا شیبش نیمه. یعنی بچه ها شیب سی مال دوه، شیب نه سی که نیمه، آره این سیه، اون اسم چی بود؟ بی، بله. بعد من عمدن بچه ها این آزمون رو براتون انتخاب کردم چون از همه سخت‌تر بود. یعنی همیشه بچه ها بین بی و سی که هر دوتا شیبا مثبته بچه ها میمونن که کدوم یکی بزرگتره کدوم یکی کوچیکتره. خب آفرین. بعد یه نکته هم بچه ها، من تو کلاس های کنکور گفته بودم، پگاه الان جواب داد. اگه دقت کنید بچه ها مگه اینجا شیب صفر مگه نبود؟ چون این بچه ها خیلی نزدیکه به شیب صفر، معلومه که این نیمه دقیقا مال همونه، چون نزدیکه به صفر. مشخصه که سی چون نزدیکه به صفر نیمه، اما بی بچه ها دیگه هم فاصلش بیشتره دیگه، اون شیبش دوه. خب بچه که یاد گرفتن عدد یک ارسال بشه، عدد یک. مرسی مرسی. خب اینم از این. خیلی خوب، نکته دوم هم تموم شد. اما نکته سوم، تک تک اینایی که بچه ها بهتون میگم امتحان های سوال میاد، احتمالی که عدداش هم حتی عوض بشه خیلی کمه. همون مثالی که من انتخاب کردم پارسال دقیقا همون اومد، یعنی این 20 نمره شو من تو کلاس گفته بودم به بچه ها. خب حالا گوش بدین بچه ها، هر وقت در یه سوالی به شما گفتن مشتق تابع را با تعریف بگو، بچه ها به محضی که کلمه تعریف رو شنیدین یعنی باید مشتق تابع رو با حد بگیرید. حد اف ایکس منهای اف آ، ایکس منهای آ، ایکس به سمت آ. بعد ضمناً بچه ها ما دو تا تعریف داریم، یا باید با تعریف بالایی برید یا با تعریف پایینی برید. سعی کنید بچه ها یکی از این تعریف ها رو خوب یاد بگیرید با اون برید. مثلا من خودم بچه ها بیشتر سال امتحان نهایی رو با این تعریف اول میرم، میگم f فرین a میشه لیمیت f x منهای f a، x منهای a، x به سمت a. به عنوان مثال اینجا نگاه کنید بچه ها، کلمه تعریف، کلمه تعریف، به محضی که بچه ها کلمه تعریف اومد سری میای تو امتحان نهایی مینویسی لیمیت f x منهای f a بروی x منهای a، x به سمت a. بعد دقت بکنید مقدار a رو حتما در صورت سوال به شما میگه. بچه ها الان به من بگید مقدار a چنده؟ بچه هایی که فهمیدن همه تایپ کنن. بچه ها مقدار a چنده؟ منهای یک، یک نه، منهای یک. بعد شما چیکار میکنید بچه ها؟ اینا رو پاک میکنید، اینو پاک میکنید، اینو پاک میکنید، اینو پاک میکنید، به جای هر ستاش منهای یک میذارید. ببین
خب این مرحله اول. بچه‌ها دقیقاً هم دارم یه جوری میگم که بهتون نمره بدن، نمره کس نکنن. دقیق همینجوری که من حل میکنم بنویسید. مرحله دوم جایگذاری کردنه. ببین اف ایکس رو این بالا داده یک منهای دو ایکس تو، بعد اف منفی یک رو حساب کن. بچه‌ها اگه منفی یک اینجا بذارید میشه یک منهای دو میشه منهای یک، بروی x منهای منهای یک میشه x به اضافه یک. خیلی خوب، این بچه ها مرحله دو. خب مرحله سه، مرحله سه حتما بچه ها صورت کس رو اگه ساده کنید اتحاد، بچه ها اینطوری میتونید صورت کس رو تجزیه کنید. نگاه کنید من روی انجام میدم، الان صورت هست چی بچه ها؟ به ساده کنیم، صورت هست دوی منهای دو x دو. خب بچه ها دو منهای دو x دو اگه از دوش فاکتور بگیرید یا از منهای دوش فاکتور بگیرید میشه x دو منهای یک. ببین از منهای دوش فاکتور بگیرید میشه x دو منهای یک. حالا x دو منهای یک رو اتحاد مزدوج بزن میشه چی؟ میشه منهای دو در x منهای یک در x به اضافه یک. خب طبیعتا بچه ها وقتی اتحاد مزدوج زدید اینو خط میزنید و وقتی اینو خط زدید مجددن عدد گذاری میکنید. x تون به سمت منفی یک رفته، منفی یک رو میذارید میشه منفی دو در اون میشه چار. خب حالا گوش بدیم بچه ها، یه نکته جالب بهتون من بگم، یه نکته جالب بچه ها. متاسفانه این حل حلیه که باید در امتحان نهایی برید، اما ما در کنکور یه تقلب میکنیم. اینجا نگاه کنید بچه ها، یه تقلب. بچه ها اگه دقت کنید مشتق تابع یک منهای دو ایکس دو اگه مشتق بگیرید، مشتق یک صفر منهای دو ایکس دو میشه منهای چار ایکس. بعد اگه داخلش بچه ها منهای یک رو بذارید، بچه ها اینجا منهای یک رو بذارید چند میشه؟ میشه چار. بعد یادتون باشه حتما اول بچه ها از روش کنکوری مشتق بگیرید، جواب آخرتون رو در بیارید، بعد که در آوردید باید جواب روش امتحان نهاییتون با جواب کنکوریتون یکی باشه. خب برای که من مطمئن بشم نگاه کنید، یه تست ازتون بگیرم، یه تست. بچه ها همه نگاه کنید، همه نگاه کنید الان به من بگیم بچه ها، این پایین یواشکی مینویسم، نگاه کنید بچه ها همه جواب بدین، مشتق x میشه 3x2 درسته؟ خب حالا اگه توش منهای یک بذارین میشه سه. حالا من وقتی از روش امتحان نهایی میرم اگه جواب آخرم سه در اومد یعنی جوابم درسته. خب حالا یکی به من بگه از کجا بچه ها میفهمیم که باید با فرمول لیمیت اف ایکس منهای اف آ روی ایکس منهای آ ایکس به سمت آ بریم؟ بچه ها تایپ کنید، الان دو روزیگه تو امتحان نهایی از کجا میفهمید باید از این برید؟ به خاطر کلمه تعریف. بچه ها همه دقت کنید، هر وقت کلمه تعریف اومد یعنی باید با لیمیت برید. اگر اینطوری برید غلطه، این روش کنکوریش غلطه، باید با تعریف برید. خب حالا اگه دقت کنید بچه ها، مقدار آی ما باز مثل سال قبل منهای یک، اینجا بنویسیم، اینجا میشه اف منهای یک، اینجا میشه منهای یک ایکس به سمت منهای یک. خب حالا جایگذاری میکنیم، اف ایکس ما هست ایکس منهای دو منهای اف منهای یک ما بچه ها میشه چه؟ میشه منهای سه. خب بروی ایکس به اضافه یک. خب اگه دقت کنید بچه ها، صورت شد ایکس، ایکس چند؟ به اضافه یک، بروی ایکس به اضافه یک. خب حالا دانش آموزای گل من بگید این ایکس به اضافه یک اسم اتحادش چی بود؟ کیادشه؟ اسم اتحادش بود اتحاد چاق و لاغر. خب بچه ها اینجا نگاه کنید، اتحاد چاق و لاغر این پایین من نوشتم، هر وقت داشتین آ سه به اضافه ب سه، سه آ رو بردارید میشه آی به اضافه ب، به این میگن لاغر. بچه ها به این میگن لاغر. حالا چاقه میشه اولی به توان دو، دومی به توان دو، منهای اولی در دومی. خب الان نگاه کن، در از این یکه یک به توان سه بوده دیگه، من سه ها رو بر میدارم میشه ایکس به اضافه یک. خب حالا اولی به توان دو، دومی به توان دو، منهای اولی در دومی. خیلی خب بروی ایکس به اضافه یک. خب حالا اینا رو میزنم و بچه ها عدد گذاری میکنم. یعنی چه عدد گذاری میکنم؟ یعنی ایکس رو منهای یک میذارم. خب منهای یک اگه بذاریم میشه یک،
به اضافه یک، به اضافه یک. خب حالا بچه ها به من بگین آیا جواب من درسته یا غلطه؟ همه تایپ کنید درسته یا غلطه. از کجا میفهمیم جواب درسته یا غلطه؟ تایپ کنید از روی چی؟ از روی روش کنکوری که اینجا رفتم من مشتق x رو گرفتم 3x دو، بعد توش منهای یک گذاشت و 3، چون اینجا همین جواب در اومد یعنی درست حل کردم. بعد بچه ها یه نکته بهتون بگم، بچه هایی که وسط حل گیر میکنن توصیه میکنم اگه وسط حل گیر کردید حداقل جواب آخر رو بنویسین، چون اکثر طراحات حوصله ندارن با تمام حلتون رو نگاه کنن، میبینه اولو درست نوشتی، اولو درست نوشتی، این ساده هم کردی، جواب آخرم درست نوشتی، بعد ممکنه دیگه این قسمت محاسبات تو طراح نگاه نکنه، ببینه چون همه درسته بهت نمره رو بده. حتما بچه این تقلب کنکوری رو تو امتحان نهایی اگه کردید اشکالی نداره. بچه که یاد گرفتن عدد 8 ارسال بشه. مرسی مرسی. خب بریم بعدی، بریم بعدی. بعد یادتون بچه باشه این دوتا فرمولی که من براتون نوشتم اگه طراح گفت مشتق راست رو بگیر باید x رو به سمت a بیشتر بذاری. یادتون فرمول بعدی اینطوری. پس یادتون باشه ممکنه بگه مشتق چپ و راست رو با تعریف بگیر، اگه چپ و راست بگه حتما باید اینجا چپ و راست بذاری. به عنوان مثال، خب به عنوان مثال الان سوال امتحان نهایی سال 99 گفته به کمک تعریف. بچه ها تا میگه تعریف بگین ای بابا باید چی؟ لیمیت بگیریم. مشتق تابع را در نقطه منفی 2 بررسی کنید. خب دانش آموزای گل من دقت کنید، من میگم لیمیت اف ایکس منهای اف منفی 2 به روی ایکس منهای منهای 2، ایکس به سمت منهای 2 رو میخوام بگیرم. خب حالا نگاه کنید بچه ها، من منهای 2 بیشترش رو بچه ها من میگیرم، بعد منهای 2 کمتر رو دیگه شما تو خونه بگیرید دیگه، فقط میخوام روشش رو بهتون یاد بدم. بچه ها نگاه کنید اف ایکس ما این بالا داریم ایکس 2 منهای 4، بعد اف منفی 2 بچه ها اگه منفی 2 تو قدر مطلق بذارین صفر میشه، به روی ایکس به اضافه 2 ایکس به سمت منفی 2 بیشتر. خب اون دانش آموزایی که شاگرد من بودن اینو میدونن، من هزاران بار این نکته رو گفتم، هر کجا قدر مطلق دیدین اونایی که بلدن بگم باید تعیین، اونایی که شاگرد منن جواب بدن چیکار کنیم؟ علامت کنیم. و بعد جالبه بچه ها تعیین علامت هم معمولا از روش گوسفندی انجام میدیم. روش گوسفندی چی میگه؟ میگه یه عدد بیشتر از منهای 2 داخل قدر مطلق بذار. بچه اینجا نگاه کنید، اینجا نگاه کنید، مثلا این منهای 2 منهای 1 0، وقتی میگه یه عدد بیشتر از منهای 2 تو میتونی بزن منهای 1، منهای 1 داخل قدر مطلق بذار. حالا بگین قدر مطلق مثبت یا منفیه؟ لطفا همه تایپ کنید قدر مطلق مثبت یا منفیه؟ منفیه باریکلا. اگه مثلا منهای 1 بذارید منفیه. خب پس چه کار میکنید بچه ها؟ قدر مطلقتون رو منفی بیرون میارید. بچه ها میرید وقتی میگن منفی بیرون میارید یعنی منها باید پشتش بذارید به روی x به اضافه 2. خب باز همون کار قبلی رو انجام میدید، دوباره میشکنید اتحاد مزدوج. بچه ها x منهای 2 در x به اضافه 2. خب بعد چه کار میکنید بچه ها؟ اینا رو میزنید و بعد عدد گذاری میکنید، منهای 2 میذارید میشه منهای میشه 4. اونایی که شاگرد من هستن میدونن مشتق قدر مطلقا رو بعد شما با چشم حل میکنیم. خب ولی اینجا چون امتحان نهاییه باید دقیقاً این حل رو بنویسین تا بهتون نمره کامل رو بدن. خب حالا بچه ها یه سوال میپرسم، بچه هایی که بلدن زود جواب بدن. بچه ها اگه دقت کنید این چیزی که من گرفتم مشتق راست شد، یعنی مشتق راست تابع توی عدد منهای 2 در اومد 4. خب حالا به من بگین بچه ها اگه برید مشتق چپو بگیرید فکر میکنید چند در میاد؟ اونایی که شاگرد منن جواب بدن. مشتق راست در اومد 4، اگه مشتق چپ بگیریم چند در میاد؟ بچه ها تایپ کنید، در میاد منفی 4. خب و بعد چون مشتق چپ و راست با هم دیگه برابر نیست یک آکولاد میزنید تو امتحان نهایی مینویسید چون مشتق چپ
با مشتق راست برابر نیست، در نتیجه ما در x برابر با منهای 2 مشتق نداریم، میگیم مشتق ناپذیر است. پس هر وقت بچه ها مشتق پذیری قدر مطلق رو خب توی ریشه درونش از شما پرسیدن، همیشه یادتون باشه بچه ها این ریشه داخل قدر مطلق رو صفر میکنه، باید بگید مشتق ندارد. اونایی که شاگرد من بودن میدونن دیگه بچه ها، نکته کنکوریش اینه دیگه، نکته کنکوریش اینه. مثلا اگه به شما این تابه رو بدن، این تابه رو بدن، یا مثلا به شما این تابه رو بدن، درست شد؟ الان بچه ها ریشه تاب بالایی چه عددیه؟ لطفا تایپ کنید چه عددیه بچه ها، بگین 3 و چی؟ منهای 3. باید بگید مشتق ندارد. خب ریشه پایینیه چیه؟ ریشه پایینیه تایپ کنید چنده بچه ها؟ 1 نه؟ 1. خب میگید در 1 تاب مشتق ندارد. بعد اینا نکات کنکوریش خیلی زیاده، ولی اینجا فقط داریم امتحان نهایی کار میکنیم. منتها همینو بچه ها در امتحان نهایی باید شما چیکار کنید؟ تو امتحان نهایی باید بنویسید لیمیت اف ایکس منهای اف یک به روی ایکس منهای یک، ایکس به سمت یک بیشتر، خب حل کنید. بعد یه بارم یک کمترش رو حل کنید. بعد بچه ها جوابا مثلا یکی در میاد، مثال میزنم ها، یکی در میاد یه عددی، یکی در میاد یه عدد دیگه، بعد بگین چون اینا با هم دیگه برابر نیست، مشتق و مشتق راست با هم برابر نیست، بنابراین مشتق ندارد. خب بچه هایی که روش امتحان نهایی رو یاد گرفتن، عدد 2 ارسال بشه، عدد 2 بچه ها تونتون دیگه، من میخوام توی یه جلسه 2 تا فصل رو درس بدم. خب بعد یه جلسه دیگه میذارم 3 تا فصل دیگر رو میگم، میشه 5 فصل. 2 تا فصلم که ترم قبل چون ضبط کردم تو دیما فیلمشو بهتون میدم، کلن با همین 3 جلسه کلاس بچه کل 7 فصل امتحان نهایی 20، مطمئن باش 19 دیگه کمترین نمره ای که میگیرید اگه این 3 جلسه کلاس منو ببینید. خیلی خوب، خدا رو شکر، خدا رو شکر از این همه دویی که دارید میفرستید. خب بریم بچه بچه سوال بعدی امتحان نهایی، یه تابع دو ضابطه ای بچه به شما میدن و میگن مشتقش رو در نقطه مرزی بررسی کنید. بچه ها الان اینجا نگاه کنید بچه ها، یه تابع دو ضابطه ای دادن و گفتن مشتقش رو چکا کنید بچه ها، بررسی کنید. خب اینجا هم حالا همین جوریه، اینجا براتون مثال زیاد، اینجا نگاه کن تابع دو ضابطه ای یا 3 ضابطه ای. خب حالا همه نگاه کنید براتون حل. بچه ها اگر این سوال رو شما دیدید، دارم حل نهاییشو میگم، اونایی که شاگرد منن میدونن حل کنکوریش بچه 3 سوت، یعنی زیر 10 ثانیه کنکوری حل میشه. اما حل امتحان نهاییش اینه، ببین شما یه آکولاد مینویسی، مینویسی حد راست، حد چپ و مقدار. بعد اینو که نوشتی جلوی حد راست یه فلش میزنی، مینویسی مشتق راست، جلوی حد چپ یه فلش میزنی میسی مشتق چپ دیگه. بچه جلو مقدار هیچی نمیسی. بچه این قیافه رو دقیق برای امتحان نهایی حفظ کنید، حد راست، حد چپ، مقدار، مشتق راست، مشتق چپ. خب الان نکن بریم برای امتحان نهایی تمرین کنیم. خب الان نکن من چیکار میکنم؟ حد راست، حد چپ، یعنی قشنگ دارم بهت حتی نحوه نوشتنم بهت میگم که چطوری بگی. باز اینجا یه فلش میزنید مشتق راست، یه فلش دیگه اینجا مشتق چپ. خب در نتیجه، خب حالا قشنگ گوش کن بذار در نتیجهش هم بگم، در نتیجه افرین مساوی با جا خالی. خب بچه ها قشنگ قیافه امتحان نهایی که 2 نمره رو فیکس بدن و وسط نوشتم. خب حالا نیا کنید بچه ها، حد راست از ضابطه ای میرید که بزرگتر داره. خب یه لطفی میکنید آقا عدد 0 رو اینجا جایگذاری کنید. بچه ها 0 رو بزنیم ضابطه بالا چند میشه؟ تایپ کنید همتون 0 رو بزنیم میشه 0. باری کلا حد چپ از ضابطه میرید که کوچکتر داره. بچه ها اگه 0 رو بذاری چند میشه؟ بگو بینم چند میشه؟ میشه 1، درسته؟ خب حالا بچه ها مقدار از ضابطه میرید که مساوی داره. خب بچه ها اگه دقت کنید مقدار از ضابطه بالای دیگه میشه چند؟ میشه 0. خب
حالا بچه ها جواب بدین، آیا مقدار من با حد راست برابره یا با حد چپ برابره؟ همه تایپ کنید مقدار با حد راست برابره. خب بس سریع طوری میگی، میگی چون مقدار با حد راست برابره ما مشتق راست داریم ولی مشتق چپ نداریم. بچه ها خیلی مهمه، خیلی مهمه، ما مشتق راست داریم چون مقدار با حد راست برابره، درست شد؟ اما مشتق چپ نداریم. بعد اگه به شما گفتن مشتق راست که گفتی دارین مشتقش چنده، میگه خب کاری نداره الان از راستی مشتق میگیرم. بچه ها از راستی این بود دیگه، این ضابطه، از x تو مشتق میگیرم میشه 2x. خب حالا بچه ها توی 2x اگه 0 بذاریم، طبیعتاً اگه اینجا بچه ها من x رو 0 بذارم میشه 0. خب پس اینطوری میگید، میگید من مشتق راست دارم 0، مشتق چپ ندارم. حالا یه سوال ازتون میپرسم، آیا مشتق راست و چپ با هم برابر شد؟ برابر شد؟ نه، چون بچه ها باید یکی ندارد شد یکی صفر شد. بعد چون بچه ها مشتق چپ و راست برابر نیست، سریع پس نیتونی میگید، میگین بنابراین اف برین صفر وجود ندارد. اگر اینا برابر میشد ما میگفتیم وجود دارد، الان باید بگیم وجود ندارد. خب برای که خیالم راحت بشه بچه ها یه دونه سوال دیگه حل کنم. بچه ها اگه دقت کنید، طرا اینجا هم اومده در عدد 0 از ما پرسیده، هم در عدد 3 پرسیده. خب حالا بچه ها من دیگه چون یاد گرفتیم فقط 3 رو براتون حل میکنم، 0 رو خودتون تو خونه حل کنید. خب حالا نیا کنم من چیکار میکنم. بچه ها بگین چطوری بنویسیم، بگین، میگین حد راست، حد چپ و مقدار، حتی میتونید مقدار رو وسط بذارید، اینطوری بگین، بگین حد راست بعد مقدار بعد حد چی؟ چپ. بعد جلوی حد راست یه فلش بزنید، بنویسید مشتق راست. این لوس بازی ها فقط برای که امتحان نهایی بهتون نمره بدن. اینجا بگید مشتق چی؟ چپ. مینه من قشنگ دارم فارسی مینویسم. خب بزن بریم. بچه ها به من بگین در عدد 3 کجا نوشته 3 بیشتر؟ میشه بگین کدوم ضابطه؟ ضابطه بالا، پایین، وسط یا پایین؟ آفر، اینجا. خب بچه ها اگه 3 بذارید، خب 3 به اضافه 6 میشه 9، حد راست شد 9. بعد اگه دقت کنید بچه ها، حد چپ ضابطه وسط، نگاه کن نمیشه ایکس های کوچک در مساوی 3، و اگه 3 بذارید میشه 9، و خدا رو شکر بچه ها مقدارمون هم 9. خب حالا بچه ها جواب بدین، مقدار برابر راست شد یا برابر چپ شد یا برابر جفتش؟ تایپ کنید برابر جفتش. بنابراین هم من مشتق راست دارم هم مشتق چپ دارم، چون مقدار هم برابر بچه ها با حد راست شد هم برابر حد چپ شد. الان دیگه من خیالم راحته، هم راست دارم هم چپ. خب حالا چیکار میکنم؟ میرم مشتق راست از این ضابطه مشتق میگیرم، بچه ها مشتق x میشه 1. مشتق چپم از این ضابطه بچه ها مشتق میگیرم، مشتق x2 میشه 2x. و بچه ها میدونید که الان که مشتق گرفتم باید x3 رو توش بذارم. خب اگه x3 رو بذارم میشه چقدر؟ میشه 6. خب حالا دانش آموزای گل من بگید، من مشتق چپ و راستم به دست اومد، ولی آیا برابر به دست اومد؟ همه جواب بدید نه. میگید در نتیجه، در نتیجه f پرین 3 وجود ندارد. بچه ها دقیقا همین کار رو برای صفر هم خودتون تو خونه انجام بدید دیگه. خب اینو تو خونه انجام بدید، من برای 3 رفتم. پس اگر مقدار با حد راست برابر بود مشتق راست رو میگیری، اگه مقدار با چپ برابر بود چپ رو میگیری. اینجا چون مقدار با چپ برابر نیست، من نیا کن چپ رو نگرفتم و نوشتم ندارد، اما این مثال بعدی چون هر دوتا برابر بود گرفتم. خب بچه هایی که یاد گرفتن عدد 1 رو ارسال کنن، عدد 1. خب حالا بچه ها یه سوالی من تو امتحان نهایی، در واقع این 1400 که نوشه منظور کنکور 1400 مال سال 99 بچه ها امتحان نهاییش. بچه ها اگه دقت کنید توی شکل، خب توی شکل این قسمت رو ضابطه x2 نوشته، این قسمت رو ضابطه منهای x نوشته، و اینا بچه ها توی مبدأ به هم چسبیدن، میبینید تو مبدأ. بعد دانش آموزی که زرنگه اینطوری میکنه، میگه حد راست مقدار حد چپ
فلش مشتق راست فلش مشتق چپ. بچه ها اگه دقت بکنید خب ما داریم توی شکل میبینیم که در واقع این نقطه مقدار ایگرگش صفره، پس بچه ها حد راست و مقدار و چپ و همه رو صفر میذاریم، چون خود طراح داده دیگه. اینجا نکن گفته با محاسبه مشتق چپ و راست تابع در نقطه آ نشان دهید که این تابع در نقطه آ مشتق پذیر نیست. خب بعد داریم میبینیم که نقطه آ مبدأه. خب حالا یه سوال، وقتی میگه مشتق راست از این شکل سمت راستی مشتق میگیری 2x، وقتی میگه مشتق چپ از این شکل سمت چپی مشتق میگیری میشه منهای 1. و طبیعتا بچه ها وقتی هم که مشتق گرفتین باید x صفر رو داخلش بذاریم دیگه، میشه صفر. خب حالا نکن مشتق یکی از اینا شد صفر، مشتق اون یکی دیگه شد منهای 1. حالا شما جواب بدین آیا مشتق چپ و راست برابر به دست اومد؟ نه. باز دوباره چی میگید؟ دوباره میگید آقا بنابراین مشتق تابع در نقطه صفر وجود ندارد. دقت کردین بچه‌ها؟ به این ترتیب. خب بچه‌ای که یاد گرفتن عدد 1 ارسال بشه. خیلی خب با حلای امتحان نهایی بچه‌ها کاملا آشنا شدید. خیلی خب. خب بریم سراغ نکته بعدی. بچه ها اگر در امتحان طراح گفت آهنگ متوسط، یادتون باشه بچه ها توی آهنگ متوسط حتما به ما دو تا ایکس میده، اما توی آهنگ لحظه‌ای به ما یک ایکس میده، یادتون باشه. بعد هر وقت بچه ها به ما گفت آهنگ متوسط یه خط کسری میکشیم، میگیم تفاضل ایگرگ ها به تفاضل ایکس ها، تمام، این میشه آهنگ متوسط. لطفاً همه حفظ بچین 100% سوال امتحان نهاییتونه. اما اگه به ما گفتن آهنگ لحظه‌ای یا سرعت لحظه‌ای یا آهنگ رشد، این کلمات رو بچه‌ها یاد بگید، حتی برای کنکور ممکنه بیاد، اگر اینا رو گفتن فقط کافیه از تابع مشتق بگیریم توی اون ایکسی که به ما داده. پس برای آهنگ لحظه‌ای مشتق میگیریم، برای آهنگ متوسط از فرمول بالا میریم. خب حالا لطفاً بچه‌ها دقت کنید. الان نگاه کنید بچه‌ها، گفته اینجا دو تا ایکس داده. خب گفته معادله حرکت متحرکه، بذار یک دونه دیگه پایین‌تر داریم، اول اینو حل کنیم، این بهتره. بچه‌ها نگاه کنید، اومده گفته یک توده باکتری پس از 30 ساعت از این فرمول به دست میاد. حالا گفته جرم این توده باکتری در بازه 1 تا 4 چند گرم افزایش می‌یابد. بچه‌ها این سوالا خیلی جدیداً مد شده ها، اینو دقت کن. یه دانش آموز زرنگ به من بگه از کجا می‌فهمی این آهنگ متوسطو می‌خواد؟ با اینکه طراح اصلاً کلمه متوسطو نگفته. کی می‌تونه بگه از کجا می‌فهمی این آهنگ متوسطو می‌خواد؟ از اینکه دو تا عدد داده. باری کلا نگین. باری کلا عاطفه و پگا. از اینکه دو تا عدد داده. بعد چی میگی؟ میگی اف دومی منهای اف اولی به روی دومی منهای اولی. بعد یادتون باشه بچه ها بعضی موقع طراح خودشو لوس میکنه، مثلا به جای اف ام میذاره، زیاد توجه نکنه. حالا خیلی اگه وسواس داری بگو ام دومی منهای ام اولی، اگه خیلی وسواس داری. خب بیاییم الان بچه ها 4 رو داخل این تابه میذارید، بذارید 4 رو بذارید، میشه رادیکال 4 به اضافه 4 به توان 3 میشه 64 ضرب در 2 میشه 128. خب حالا 1 میذاریم، 1 میذاریم میشه 1 به اضافه 2 4 منهای 1 میشه 3. حالا بچه ها اصلا کاری ندارم این جواب آخر چی میشه دیگه، هر عددی در میاد. در امتحان نهایی به اینا حساس وقت داریم، برای هر حل هر سوال در امتحان نهایی بچه ها بین 7 تا 10 دقیقه وقت داریم، یعنی 6 برابر زمان کنکور. پس نگران نباشین، آروم آروم اینا حساب 128 رادیکال 2 130 بعد 3 تا کم میشه میشه 127 با 127 تقسیم به 3 میشه، مینویسید دیگه. این از خب. اما به من بگین از کجا فهمیدین دومی آهنگ لحظه‌ایه؟ بچه جواب بدین از کجا فهمیدین، چون یک عدد داده. خب حالا دانش آموزای گل من بگید آهنگ لحظه‌ای همون چی بود؟ همان مشتق تابع در اون نقطه‌ای که گفته. خب بچه‌ها مشتق رادیکال x میشه u پرین به روی دو برابرش تو مخرج،
مشتق دو تیسم میشه چی؟ شش تی دو دیگه. خب حالا اگه توش چار بذاریم اینجا بچه، اگه چار بذاریم میشه چار، اینجا هم چار بذاریم چار به توان دو میشه 16، 6 تا 16 تا. تمام، دیدین راحت بچه دو نمره امتحان نهایی، در امتحان نهایی 99 رو میگیرید. ضمناً این تمرین کتاب درسیتون بوده بچه، اگه یاد گرفتین عدد یک ارسال بشه، عدد یک. خب حالا بچه نگاه کنید، همه ارسال کنید دیگه بچه، همه ارسال کنید، من دارم نگاه میکنم. خب بچه ها یه نکته هست که من تو کلاسای کنکوریم گفتم، دقت کنید. نکته چیه؟ نکته چیه؟ گفتیم بچه ها اگه در یه سوالی گفت آهنگ متوسط با آهنگ لحظه‌ای برابره، بعد بهتون گفته بودم بچه ها اگه آهنگ متوسط رو در بازه x1 تا x2 داد، آهنگ لحظه‌ای حتما تو وسط بازه است. بچه ها این نکته رو من به صورت نکته کنکوری بهتون گفته بودم قبلا که آهنگ متوسط در بازه x1 تا x2 برابر آهنگ لحظه‌ای تو وسط بازه است. بعد جالبه که خیلی بچه ها تو امتحان نهایی این زیاد میاد، نکنید گفته در کدام لحظه سرعت لحظه‌ای با سرعت متوسط برابر است. بچه این کلمه رو نکنید، خیلی مهمه، برابر است. خب دانش آموزای عزیز من بگین الان آهنگ متوسط و خودش گفته بازه 0 تا 5. خب حالا به من بگین سرعت لحظه‌ای بچه‌ها میشه وسط 0 و 5. وسط 0 و 5 چنده؟ همه تایپ کنید، وسط 0 و 5 2.5، نه میشه 2.5. خب حالا یه سوال ازتون دارم، اگه شما در امتحان نهایی فقط همینقدر بنویسین بهتون دو نمره میدن به نظر شما؟ نمیدن دیگه، این نکته کنکوریه عزیز من که آهنگ لحظه‌ای باید حتما وسط بازه باشه. یعنی مثلا اگه بازه رو به ما بگن 2 تا 8، بعد ما چیکار میکنیم؟ 2 و 8 رو جمع میکنیم تقسیم به 2 میشه 5، میگیم آهنگ لحظه‌ای باید تو 5 باشه. این کنکوریه. حالا واسه امتحان نهایی بچه ها باید بشین بنویسین و به همین جوابه برسین. نگاه کن چیکار میکنم، اولی طوری میگم، میگم آقا متوسطه میشه F5 منهای F0 به روی 5 منهای 0. لحظه‌ایه میشه مشتق تابع. خب نگاه کن می‌نویسم، بعد شروع میکنم به حساب کردن، میگم آقا F5 5 به توان 2 میشه 25 منهای 5 به اضافه 10. خب بچه چند میشه؟ میشه 30. خب بعد F0 میشه 10 تقسیم به 5 منهای 0 میشه 5. خب 30 منهای 10 میشه 20 تقسیم به 5 میشه 4. خیلی خب، این شد آهنگ چی؟ متوسط. حالا بچه ها سریع تایپ کنید، برای آهنگ لحظه‌ای باید مشتق بگیریم. بچه ها لطفا مشتق تابع رو بگیرید، بگین چی میشه؟ مشتق تی دو چی؟ دو تی منهای 1، درست میگم؟ خب حالا به من بگین الان اگه گفتین دو تی منهای 1 رو برابر با چند باید بذارم؟ گفته آهنگ لحظه‌ای و متوسط برابر. خب برابر چند باید بزنم؟ برابر 4. خب از اینجا دو تی میشه چند؟ میشه 5. تی میشه 5/2. خب بچه ها اگه دقت کنید همون جواب در اومد، منتها از روش کاملا تشریحی. خب دوستای گلم اگه یاد گرفتین تایپ کنید خدایا شکرت. اگه یاد گرفتی تایپ کن خدایا شکر. یاد گرفتی؟ خب بعد اینجا هم بچه ها دقیقا دیگه گذاشتم، اینجا گفتم آهنگ متوسط تو بازه 0 تا 100 رو بگیرید. بچه چی میشه؟ میشه F100 منای F0 به روی 100 منای 0. نه؟ اینو خودت حساب کن. اما یه سوال میخوام بپرسم، دانش آموزای زرنگ من سری جواب بدن، فقط زرنگا. بچه ها گفته در چه زمانی آهنگ لحظه‌ای برابر، دقت کن، برابر آهنگ متوسط در بازه 0 تا 100. بچه ها اگه نکته کنکوری بود جواب چی میدادیم؟ بنده برو بنده به جوابش چی میشد؟ 0 تا 100 وسطش چنده؟ 50 50، نه؟ خب ولی بچه ها این حل رو ازتون در امتحان نهایی قبول نمی کنن. باید تشریحی بری، یاد نره اینو، برو باید چیکار کنی؟ تشریحی برو
تا بتونی به این جوابه برسی. خب بچه ها چند دقیقه از کلاسمون گذشته؟ 50 دقیقه. خبر خوش این که چند تا درست غلط هم بچه اینجا براتون گذاشتم، این میخونه دیگه. بچه ها خبر خوش این که تموم شد، تموم شد، مشتق تموم شد. خب آقای شاکران ما همین چند تا سوال شما رو بخونیم دیگه، مطمئن باشیم نهایی حل میکنیم. جواب چیه؟ آره یا نه؟ همین چند تا سوال، همین 5-6 تا سوالی که شما گفتین، همینا؟ بله. اونایی که دیگه شاگرد منم میدونن دیگه، برید نظرات پارسال رو بخونید متوجه میشید دقیق. من بچه من صاف میزنم تو هدف دیگه، چرت و پرت نمیگم تو کلاسام. خب فقط یادتون نره یه پی دی اف در واقع این جلسه به همراه یه پی دی اف که بچه کل نهایی ها و تمرین های کتاب همه رو بچه داخلش حل کردم از اکانت پشتیبانی باید بگیرید. حالا اکانت پشتیبانی بچه ها الان من میسم اونایی که ندارن اسکرین شات بگیرن. بچه ها به اون به این اکانت سبقت ساپورت، بچه ها به اون اکانت ثبت نام نفرسینا، به این اکانت نگاه شمارش اینجا هست، یه اسکرین شات بگیرین به این اکانت. بچه ها عدد چند بگم؟ بچه ها عدد چند؟ عدد 120. هر کس این بعدم آخر شب بفرستین ها، الان نه، عدد 120 رو به اکانت پشتیبانی بفرستین، دوتا جزوه های مشتق رو براتون ارسال میکنن. بچه ها بریم یه 2-3 دقیقه استراحت کنیم برگردیم، موافقین؟ یه 2-3 دقیقه استراحت کنیم تا احمد رضا کاربرد مشتق رو بیاره بالا و بریم کاربرد مشتق رو با هم بتر کنیم. فقط جایی نرید بچه ها، از کلاس بیرون نرید. فیلم ضبط شده رو بعد از پایان آخرین جلسه داخل اپلیکیشن میذاریم بچه ها. پشتیبانی فیلم ضبط شده بهتون نمیده بچه ها، بعدن داخل اپلیکیشن، الان هم نه، بعد از پایان کلاس ها، کلا مثلا 10 روز دیگه تقریبا. خب بریم بچه ها با هم دیگه مبحث کاربرد مشتق رو شروع کنیم در امتحان نهایی. خیلی خیلی ساده است بچه ها. شما اگه یه دونه مورچه بذارید روی تابه از سمت چپ، مورچه میره بالا، وقتی میره بالا بهش میگن سودی، وقتی میاد پایین بهش میگن نزولی، وقتی میره بالا دوباره بهش میگن سودی. بعد بچه ها به این نقطه میگن ماکسیموم نسبی، به این نقطه میگن مینیموم نسبی. پس این ماکسیموم نسبی، اینجا میشه چی؟ مینیموم نسبی. خب حالا یه نکته بچه ها بهتون میگم، اولین سوال کاربرد مشتق رو 100% شما بزنید. اولین سوال اینه، هر سوالی که بچه ها به شما دادن ازش مشتق بگیرید مساوی با 0، نقاط بحرانی در میاد. دقت کنید، مشتق مساوی با 0، نقاط بحرانی. بعد اگر بچه ها برید اینو جدول تعیین علامت بکشید، حالا میگم چیه. خب بعد این به شما چی رو میده بچه ها؟ به شما ماکسیموم، مینیموم، سودی و نزولی رو میده. تموم شد. پس نکن اول مشتق برابر با 0 بهت نقاط بحرانی رو میده، بعد تعیین علامت کنی بهت میده ماکسیموم، مینیموم، سودی و نزولی. که بچه ها به ماکسیموم مینیموم توی کاربرد مشتق اصطلاحا میگن اکستریموم. خب حالا نکن من تو همون مثال اول سوال امتحان نهایی رو بهت میگم، همین مثال اول ها، الان مطمئن باشم تا نهایی همین سوال میاد. این خط اینم نشون. خب نگاه کن دقت کن بچه ها، الان همه جواب بدین. وقتی میگه بحرانی باید چیکار کنم؟ سریع تایپ کنید، باید مشتق بگیرم برابر با 0، درسته؟ خب حالا نگاه کن بزن بریم، مشتق میشه منهای 6x2 به اضافه 6x3 به اضافه 12 مساوی با 0. بچه ها چون اولی به اضافه آخری شده وسطی، اینا رو دیگه شما بلدین. یکی از ریشه ها بچه ها هست -1 و ریشه دیگه هست -3 که میشه 2. خب دانش آموزای گل من بگید به این دوتا عدد میگن نقطه، تایپ کنید، به این
نقاطی که مشتق رو مساوی با صفر قرار دادیم میگن نقطه بحرانی. مرسی حاتمی، حالا اسمتو نگفتیم خانم یا آقای حاتمی، احسن بچه ها میگن نقطه. پس بند الف رو چکا کردیم بچه ها، جواب دادیم. بعد جالبه بچه ها بدونید همون دوتا نقطه‌ای که در آوردید بحرانی، همونا اکسترموم نسبی هم هستن. یعنی الان من دوتا بحرانی دارم، دوتا نقطه، و دقیقا همین دوتا نقطه میشن دوتا اکسترموم. خب حالا میگم چرا. حالا نگاه کنید بچه ها، یه جدول بچه ها ما میکشیم، فقط این جدول برای امتحان نهایی باید از اون چیزی که بچه ها من تو کلاسای کنکور گفتم کامل تر باشه. دقت کنید، برای امتحان نهایی جدولتون بچه ها سه تا ردیف داره. خب اینجا می نویسین x، اینجا می نویسین y پرین، اینجا می نویسین y. فراموش نکنید و باید این سه تا رو کامل بذارید. حالا میگید بچه ها x هایی که در آوردیم، یکی منفی یک بود، یکی منفی یک بود، یکی دو بود. خب اونایی که شاگرد من هستن میدونن بچه ها همیشه علامت خانه سمت راست، بچه ها دقت کنید، علامت خانه سمت راست از روی بزرگترین ضریبه. بچه ها اگه دقت کنید بزرگترین ضریب منفیه، نگاه کن منفی 6 x 2. پس علامت خانه سمت راست رو منفی میذارید، بعد یکی در میون اینا رو چیکار میکنید بچه ها؟ عوض میکنید. تمام. یعنی من موفق شدم بچه ها تابر و مشتق بگیرم و تعیین علامت کنم. حالا یادتون باشه جایی که منفیه میگید ایگرگ ما نزولیه، جایی که مثبته میگید سودیه، جایی که منفیه میگید نزولیه. خب حالا نیا کنین، گفته تابع در چه بازه سودیست؟ بچه ها الان جواب بند دال در اومد، کجا سودیه؟ خب این قسمت وسط، یعنی بین منفی یک و دو. بچه ها بین منفی یک و دو تابع ما چیه؟ سودیه. خب حالا اینجا رو دقت کنین، اگه بچه ها یه تابع اول سود کنه و بعد نزول کنه ما بهش میگیم ماکسیموم. دانش آموزای گل من، اگه اول نزول کنه بعد صعود کنه بهش میگن مینیمم. خب حالا شما بچه‌ها به من بگید الان عدد منهای یک اول صعود داره، اول ببخشید نزول داره؟ بچه‌ها اول نزول داره بعد صعود داره. ببین اول نزول داره بعد صعود داره، پس این نقطه میشه نقطه چی بچه‌ها؟ نقطه مینیمم. اما عدد دو اول بچه ها نگاه کن سمت چپش سوده بعد نزوله، نگاه اول میره بالا بعد میاد پایین، پس این نقطه میشه نقطه چی؟ ماکسیموم. یعنی بچه ها شما الان فهمیدید که توی این تست، الان بچه ها فهمیدید توی این تست که ما در x برابر با منهای یک اولین xی که در آوردیم ما مینیموم داریم، در x برابر با دو ما ماکسیموم داریم. تمام. الان بچه شما 50% کاربرد مشتق رو تو مثال یک یاد گرفتین. مراحل با هم تکرار کنیم، اول مشتق برابر با صفر میرین تا نقاط بحرانی در بیاد، بعد نقاط بحرانی رو واسه جدول تغییرات میکشین، جدول تغییراتتون هم حتما x و y پرین و y، بعد ریشه ها رو میذارید، تعیین علامت میکنید، علامت خانه آخر رو میگید، یکی در میون عوض میکنید، بعد جایی که منفیه میگید نزولی، جایی که مثبته میگید سودی، بعد اگه نزول سود بود میشه مینیمم، سود نزول بود میشه ماکسیمم. بچه‌هایی که فهمیدن عدد یک ارسال کنن. یه سال دیگه میخوام کار کنم براتون، 1% اگه کسی متوجه نشد یه سال دیگه باهاتون کار میکنم. خب بزن بریم. خب بچه ها نگاه کنید، اول از همه طرح گفته بحرانی. خب من چیکار میکنم؟ من میام مشتق تابع رو میگیرم برابر با صفر. بچه ها نگاه کنید میشه منفی 4x3. بچه ها 3x2، 3 با 3 میره میشه 16x2، بعد منای چی؟ منای 16x برابر با صفر. اگه دقت کنید بچه ها، من الان میتونم از یک منهای 4x فاکتور بگیرم، همه تمرکز کنید، میشه x2 منهای 4x به اضافه 4. خب حالا یه سوال بسیار مهم میخوام بپرسم، دانش آموزه که بلدن جواب بدن. بچه ها به نظر شما این اتحاد مربع نیست؟ اتحاد مربع انگار اینجوریه، نگاه کن انگار اینجوریه، منهای 4x در
x منهای 2 به توان 2. بچه متوجه شدین؟ خب حالا دانش آموزای گل من جواب بدن ریشه پرانتز اول چنده؟ ریشه پرانتز دوم چنده؟ بگین ریشه پرانتز اول 0، ریشه پرانتز دوم 2. درسته؟ خب حالا جواب بدیم به این دوتا عدد میگن نقطه. همه تایپ کنید، اینایی که مشتق تابع رو مساوی صفر قرار دادیم بهش میگن نقطه بحرانی. باریکلا. پس نقطه بحرانی شد یک دونه صفر، یک دونه 2. خب حالا میخوام یه نکته بگم که همیشه این نکته بچه ها در امتحان نهایی در کنکور بارها اومده. باریکلا، سروش فهمید. بچه ها نکته اینه، اگر یک نقطه بحرانی بچه ها پرانتزش توان زوج داشته باشه، بچه ها نکنید، پرانتز توان زوج، به این ریشه میگن ریشه مضاعف. خب بعد یادتون باشه بچه ها ریشه های مضاعف یادتون باشه به عنوان اکسترموم نیستن. یعنی اگر به من گفت اکسترموم های تابر رو بگو، شما فقط باید صفر رو بگی، بچه ها دیگه 2 رو نباید بگی. بعد یه نکته کنکوری بچه ها به شدت مهم در میاد، دقت کن. آقا ریشه های ایگرک پرین برابر با صفر میشن بحرانی، اما ریشه های ایگرک پرین برابر با صفر اونایی که غیر مضاعفن، بچه ها اونایی که غیر مضاعفن میشن اکسترموم. خب حالا یه سال بچه ها ازتون میپرسم، 100% تو امتحان نهایی میاد. سوال من اینه، آیا بچه ها هر نقطه‌ای که بحرانیه اکسترموم هم هست؟ اینجا جواب بدین، هر نقطه‌ای که بحرانیه اکسترموم هم هست؟ نه. خب پس یادتون باشه اگه در امتحان نهایی این جمله اومد، فکر کنم اینجا نوشتم، خب بچه ها دقت کنید، اگر در امتحان نهایی این جمله اومد گفت هر نقطه بحرانی ویرگول اکسترموم است. بچه ها یادتون باشه سال یک امتحان نهایی درست و غلطه و 2 نمره داره، 4 تا بند داره، هر کدوم 25، هر کدوم نیم نمره. بعد شما باید بگید درست یا غلط. الان بچه ها اگه سال یک امتحان نهاییتون این اومد، درست رو میزنید یا غلط؟ بگین هر نقطه بحرانی اکسترموم است. میزنید غلط، هیچ توضیح هم نمیدید بچه ها، هیچ توضیح نمیدید، فقط میزنید غلط، نیم نمره. حالا بعدی، هر نقطه اکسترموم بحرانی است، درست یا غلط؟ درست، نیم نمره. تا اینجا چند نمره امتحان نهایی رو گرفتین؟ این سوال یک، نگاه کن الان دارم می‌نویسم، این پی دی اف مدرک باشه، توی سوال یک امتحان نهاییتون یکی از این دوتا درست و غلط ها میاد، خب این مدرک باشه. خب حالا نگاه کن، حالا نگاه کن بچه ها، من یه جدول میکشم، خب یه جدول میکشم، بحرانی هایی که ریشه هایی که در آوردم توش میذارم، یه ریشه صفره، یه ریشه 2. خب اگه دقت بکنید بچه ها، علامت خانه آخر بعد از اینکه مشتق گرفتیم، بچه ها بزرگترین جمله رو نگاه کنید، بچه ها همه بگین این علامتش منفیه یا مثبته، همه تایپ کنید ایگرک پرین علامت بزرگترین جمله منفیه. خب پس من چیکار میکنم؟ اینجا میذارم منفی. خب حالا یه دانش آموزی که فصل تابش خوبه بگه چرا من اینجا علامتو عوض نکردم، بازم منفی گذاشتم. چرا؟ به خاطر که 2 ریشه چیه؟ مضاعفه. بچه ها تو فصل تابه بهتون گفتن که اگر ریشه مضاعف باشه علامت تغییر نمیکنه و بعد اینجا میشه مثبت. بعد یادتون باشه بچه ها، بعد از این که تعیین علامت کردین، حالا برای که امتحان نهایی نمره کس نکنن اون چرت و پرت رو بزنین، مثلا اینجا بزنین x، اینجا بزنین y پرین، اینجا بزنین y. خب حالا بچه ها جواب بدین مثبت یعنی چی؟ همه تایپ کنن مثبت یعنی تابع چیه؟ میگم کی درست میگه؟ باری کلا سروش. مثبت یعنی تابع سعودیه. منفی یعنی تابع چیه؟ خب حالا جواب بدین، همه جواب بدن. وقتی تابع بچه ها اول سعودیه بعد نزولیه میشه چی؟ بگو بینم، x برابر با 0 چی میشه؟ میشه طول
بگو ماکسیموم نسبی، درسته؟ خب اما لطفا همه نگاه کنن بچه ها، x برابر با 2 تابع نزولیه، بعد مجددن نزولیه. الان به من بگید آیا این ماکسیموم یا مینیموم میشه؟ نه، برای همینه که گفتم بچه ها ریشه های غیر مضاعف ماکسیموم مینیموم هن. الان نیا کن، ماکسیموم مینیموم فقط صفره، ولی 2 چون ریشه مضاعفه ماکسیموم مینیموم نیست. این هم یادتون باشه بچه، این همون نکته بالا رو دوباره تأکید کنم اگر ریشه مضاعف ایگرک پرین دیدی، این بحرانی هستش، ولی نسبی و چه میدونم ماکسیموم و مینیموم و اینا نیستش. اینه یادت باشه. خب حالا بچه ها یه نکته خیلی خیلی مهم بهتون میگم، دقت کنید. اگر بچه ها نقاط ماکسیموم مینیموم رو برید بذارید توی تابع اصلی، بچه ها الان به من بگید اگه صفر رو تو تابع اصلی بذارین چند میشه ایگرگش؟ همه تایپ کنید، اگه صفر رو بذارید ایگرگتون چند میشه؟ 2. بعد یادتون باشه به ایگرگ بچه ها توی امتحان نهایی اصطلاحا میگن مقدار. پس یادتون باشه هر وقت گفت مقدار ماکسیموم منظورش ایگرگ ها، باید بگین چند. خب یادتون باشه. پس بچه ها برای که خیالم راحت بشه یه نکته بگم، دقت کن. یک مشتق میگیری برابر با صفر، ریشه ها رو در میاری. خب یادت باشه این ریشه ها همشون نقطه چی میشن؟ بحرانی. بعد اگه خدایی نکرده یکی از این ریشه ها مضاعف باشه، مثلا این مضاعف باشه، این بچه ها اکسترموم میشه، اما این که ریشه مضاعفه اکسترموم نیست، فقط بحرانیه. یادتون باشه. بعد نکته بعدی بچه ها، وقتی تعیین علامت میکنید، خب اینا علکی نوشتم، این جدول علکیه، مثبت ها سودی، منفی ها چیه بچه ها بگین؟ نزولی. این نکته دوم. و نکته سوم، اگر ایکس آلفا رو بری توی تابع اصلی بذاری، ایگرگی که به دست میاد بهش میگن مقدار اکسترموم، یا بچه ها مقدار ماکسیموم، مقدار مینیموم. پس هر وقت کلمه مقدار اومد یعنی باید ایکس رو بری تو تابع اصلی بذاری. بچه ها این سه مرحله رو اگه یاد گرفتی عدد 3 رو ارسال کن. عدد 3 تا اینجا چطور بود بچه ها، خوب یاد گرفتین؟ چطور بود بچه ها امتحان نهایی؟ دقیقا همینجوری ها، خیالت راحت. این پی دی اف کلاسی به همراه پی دی اف حل 7-8 سری نمونه سوال امتحان نهایی رو کار کن، قشنگ ریلکس شب امتحان ریاضی اصلا بگی بشین پلی استیشن بازی کن. خب تو فقط همین دو تا پی دی اف رو کار کن، برو حالشو ببر، شب امتحان ریاضی با دوستات برو بیرون، اصلا خیالت راحت، فردا بریم 20 میگیری، نگران نباش 20 خوشگلم میگیری. خب اما یه نکته بچه‌ها بهتون بگم، این چون در امتحان نهایی سال 99 اومد، بچه ها اگه تابعی که به ما دادن در امتحان رادیکالی بود، وقتی خواستیم بحرانی بگیرید علاوه بر مشتق برابر با صفر، یادتون باشه ریشه های توی رادیکال هم بحرانیه. بچه ها این نکته فقط برای توابع رادیکالی ها. الان دانش آموزای گل من بگن الان فکر میکنید ریشه توی رادیکال چنده؟ کی میتونه بگه؟ ریشه توی رادیکال بچه تایپ کنید چند تا چنده؟ مثبت منفی 2، نه مثبت منفی 2، باریکل اینا بحرانی هست. یک. بعد نکته بعدی، باید مثل تمام توابع مشتق برابر با صفرم بریم. خب بچه وقتی میخوایم مشتق بگیریم، مشتق رادیکال میشه مشتق توش دو برابرش توی مخرج. خب دانش آموزای گل من بگن یک کس زمانی صفر است که، شما تایپ کنید، یک کس زمانی صفر است که بگین صورتش صفر باشه. بچه ها ریشه صورت چنده؟ ریشه صورت چنده؟ منهای 2x میشه صفر دیگه. خب حالا سری بگین چند تا بحرانی در اومد؟
سه تا دو تا دو و منهای دو از این قسمت ریشه های توی رادیکال و صفرم از این قسمت مشتق برابر با صفر، سه تا بحرانی در اومد. ضمناً این سوال در 99 امتحان نهایی اومده. بچه ها بعضی میگن استاد مگه چند تا 99 داریم؟ بابا 99 خرداد داریم، دی داریم، 99 شهریور داریم، 99 خارج کشور داریم. هر سال بچه ها 3 4 5 سری امتحان نهایی داریم. خب 99 98 97 خودش میشه 12 سری امتحان نهایی. خب این 12 تا رو کار کنید تموم دیگه، تازه چیزی نیست. مثلا هر مپس کلا یه پی دی اف 20 تا سواله و 20 تا سوالو کار میکنید تموم، اون مپس جمع میشه. نه فاطمه جان نه، مخرج نباید صفر بشه، بعد فقط صورت مساوی صفر بشه. خیلی خوب بچه یاد گرفتین عدد یک ارسال بشه؟ عدد یک. مرسی مرسی. خب بزن بریم، بزن بریم. خب بچه ها گفته با تشکیل جدول تغییرات بگید این تابع در چه بازه های سودی و در چه بازه های نزولیه. خب بچه ها تدریس بهتون کردم اولین مرحله به دست آوردن نقاط بحرانیه که بحرانی مشتق برابر با صفره. خب دانش آموزای گل من بگید مشتق صورت صفره، در مخرج میشه صفر دیگه، منای مشتق مخرج 2x در صورت مخرج به توان 2. خب حالا همه بگین یک کس در چه صورت صفره؟ جواب بدین در صورتی که صورتش صفر باشه. خب بچه ها اگه منهای 2x رو اگه منهای 2x رو مساوی با صفر بذارید خب x‌تون در میاد صفر دیگه، نه؟ خب دانش آموزای گلم جواب بدیم به این عدد میگیم چی؟ به ریشه های y پرین میگیم نقطه تایپ بدو، نقطه چی؟ بحرانی. خیلی شل جواب میدید، به ریشه های y پرین میگیم نقطه بحرانی. خب حالا نیا کن یه جدول میکشی، یه جدول میکشی. بچه ها نیا کنید اول من جدولش رو کنکوری میکشم، اول کنکوری. بچه ها نیا کنید الان علامت بزرگترین جمله اگه دقت کنید منفیه دیگه، پس اینجا منفیه اینجا چی؟ مثبت. تمام. اگه ما الان سوال کنکور بود همین کافیه، اما واسه امتحان نهایی باید خودمون لوس کنیم، یه خط اینجا بکشیم، یه ایکس اینجا بنویسیم، یه ایگرگ پرین اینجا بنویسیم، یه ایگرگ بنویسیم، بگیم اینجا که مثبته یعنی تابع سودیه، اینجا که منفیه یعنی تابع نزول. اینا دیگه لوس بازیه دیگه. خب حالا بچه ها اگه دقت کنید قسمتی که تابع سودیه قبل از عدد صفره. میدونید بچه ها قبل از عدد صفر میدونید چه دیگه؟ یعنی از منفی بی‌نهایت تا صفر. اگه دیگه بچه ها خیلی آدم خودشیرینی هستین این منفی مثبت بی‌نهایت الان بذارید. الان تابع کجا سودیه؟ میگید از منفی بی‌نهایت تا صفر تابع سودیه، از صفر تا مثبت بی‌نهایت تابع نزولیه. بچه ها چون خودشیرین احتمالاً تو جمعمون زیادن بعد بهتون بگم مثلا اینجا یک دونه منفی بی‌نهایت و مثبت بی‌نهایت هم بذارید که اون یارو امتحان نهایی حال کنه دیگه. اینطوری قشنگ بگید x از منفی بی‌نهایت تا مثبت بی‌نهایت که دیگه باز نه 25 صدام براتون کم کنه. خب بچه‌هایی که یاد گرفتین عدد 4 ارسال بشه، عدد 4. مرسی مرسی. خیلی آسونه نه؟ خیلی آسونه. خب بریم بچه‌ها با هم دیگه سراغ قسمت بعدی. خب دقت کنید بچه‌ها، بچه ها ما یه ماکسیموم و مینیموم نسبی داریم، یه ماکسیموم مینیموم مطلق داریم. یه سه جالب بگم توی هر دوتا شما باید اول نقاط بحرانی رو در بیارید. خیلی جالب ها، چه نسبی بخواد چه مطلق باید چی؟ با منتها توی نسبی ها بچه ها بهتون گفتم جدول تعیین علامت میکشید. خب چطوری جدول تعیین علامت میکشید؟ اینطوری. چطوری جدول تعیین علامت میکشین؟ اینطوری اینطوری اینطوری. خب از اول کلاس دارم میگم دیگه، آقا مشتق میگیری برابر با صفر جدول تعیین علامت میکشی. اما دقت کن، اما اگر از توی امتحان ماکسیموم مینیموم مطلق رو بچه ها ازتون خواستن، لطفاً این کلمه رو دقت کنید، کلمه مطلق، چیکار میکنی؟ میای علاوه بر بحرانی
نقطه ابتدای تابه و انتهای تابه رو میری میذاری تو تابه اصلی. بچه ها دقت کنید، تو تابه اصلی و ایگرگاشون رو در میری. مثلا بچه ها فرض کنید این ایگرگش دوه، فرض کن این ایگرگش مثلا پنجه، این ایگرگش مثلا یازدهه. الان شما به من بگید از این سه تا عدد کدوم از همه بزرگتره؟ تایپ کنید کدوم بزرگتره؟ عدد یازده. نه بچه ها، به این عدد یازده میگن ماکسیموم مطلق، درست شد؟ و به این عدد دو میگن مینیموم مطلق. پس دقت کن، اگر عدد ماکسیموم مینیموم مطلق رو خواستش، میگی اف ابتدا، اف انتها و اف بی. بچه ها بگین بی مخفف چه کلمه ایه؟ بگین اف بی. بی مخفف چه کلمه ایه؟ کلمه بحرانی. بی یعنی چی؟ بحرانی. اما یکی از سوتی های بزرگ بچه ها در کنکور، یکی از سوتی های بزرگ بچه ها در امتحان نهایی، بچه ها دقت کنید، حتما این بحرانی باید بین ابتدا و انتها باشه. یعنی بچه ها اگه بحرانی خارج بازه باشه قبولش نکنید. برای همینه بچه ها من همیشه میگم اف بی بی. خب بعد این بی اول یعنی بحرانی، بی دوم یعنی داخل بازه باشه. پس بچه ها نکته رو یاد بگیرید، اف ابتدا، اف انتها، اف بی بی، درست شد؟ بی بی یعنی بحرانی بازه. به شما ماکسیموم مینیموم مطلق رو میدن. ضمناً بچه ها ممکنه در کنکورتون کلمه ترین بیاد. مثلا بچه ها ممکنه به جای ماکسیموم مطلق بگن بیشترین مقدار تابه، یا بگن کمترین مقدار تابه. الان اینجا رو نگاه کنید بچه ها، الان کی میتونه بگه کلمه کلیدی این سوال چیه؟ امتحان نهایی 99 هم هست. کلمه کلیدی این سوال چه کلمه ایه؟ باری کلا یاسمن. بقیه هم جواب بدین. کلمه کلیدی نگین هم گفت، سروش هم گفت، عاطفه، رضا، باری کلا. کلمه مطلق. احسن احسن. بچه ها وقتی میگه کلمه مطلق، سری میگی آقای شاکران چی گفته؟ گفته اف ابتدا، اف انتها و اف بی بی. بچه ها بی بی مخفف چه کلمه بود؟ بگین بحرانی بازه. خب حالا همه نگاه کنید بچه ها، همه نگاه کنید، دو تا مرحله داریم. دقیق دو تا مرحله رو دقت کنید که من بتونم. مرحله اول، اول از تابه مشتق میگیرید تا نقاط بحرانی تابه در بیاد، مثل در واقع 4 تا سوال قبلی. بچه مشتق بگیرید میشه منفی 6x2 به اضافه 6x به اضافه 12. خب از اونجایی که بچه ها اولی به اضافه آخری شده وسطی، پس ریشه های ما قطعا یکی عدد منهای 1 و یکی منفی 30. بچه ها اینا بحرانی هن. خب حالا یه سوال به شدت مهم بچه ها، جواب بدین، هر گردی گردو هست یا نیست؟ هر گردی گردو. خب تذکر مهم، هر بی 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 نیست، هر بی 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 نیست. ببین درسته این دوتا نقطه بحرانی هن، ولی میشه بچه ها به من بگین کدومشون داخل بازه است؟ لطفا تایپ کنید کدومشون داخل بازه است؟ کدوم؟ دو. آفرین. پس ای بیه، این شرمندتم، دنبال پروندتم. بعد بچه ها اینجا به این عدده میگید شرمنده. بعد برمیگنه میگه ای بابا من که بحرانی هم. بعد شما چی میگید؟ میگید هر بی ای بی بی نیست، هر گردی گردو نیست. خب حالا بزن بریم. آقا ابتدا، ابتدا هست صفر، انتها هست سه، بحرانیه که داخل بازه است هست دو. بچه ها منهای یک اگه خودکشی هم بکنه ما اینو داخل بازه نمیذاریم، چون داخل بازه نیست. خب حالا بچه ها جواب بدین، اگه صفر تو تابه اصلی بذارین چند میشه؟ بچه همه تایپ کنین، صفر بذاریم چند میشه؟ میشه منفی 9. اگه 3 بذاری، من تقلب اینجا نوشتم، میشه 0. اگه 2 بذارید میشه 11.
خب دانش آموزای گل من بگین کدوم عدد از همه بزرگتره؟ کدوم از همه یاز؟ خب بچه ها اسم این چیه؟ اسم این هست ماکزیموم مطلق. خب بچه ها اسم فارسیش چیه؟ تایپ کنید اسم فارسیش میشه چی؟ اسم فارسیش میشه بیشترین مقدار تابع. بچه ها قبلا بهتون گفته بودم دیگه ایگرگ همون مقداره دیگه، وقتی میگن مقدار یعنی ایگرگ. خب حالا کدوم از همه کوچیکتره؟ خب معلومه دیگه منهای نو. اسمش چی میشه؟ اسمش چی میشه؟ میشه مینیموم مطلق. اسم فارسیش کمترین مقدار تابع. بچه ها یکی از بزرگترین دروغ هایی که در طول تاریخ گفته شده که هزار سال این دروغ داره تکرار میشه، هزار ساله، اینه که آقا ریاضی باید اینقدر تمرین حل کنی تا یاد بگیری. آقا هر کس اینو گفته دروغ گفته. معلم اول دبستان به ما گفت، دوم، سوم، چهارم، کی گفته؟ ریاضی فقط تکنیکشو یاد بگیر. آقا یه دونه مثال، اف ابتدا، اف انتها، اف بی بی، تو اینو یاد بگیر، بعد بهت قول میدم تمام 12 تا امتحان نهایی رو با همین فرمول حل کن. هر سال دیدی بگو اف ابتدا، اف انتها، اف بی بی، بعد دائما بگو هر بی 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 نمیشه، هر بحرانی بحرانی بازه نمیشه، بعد برو حل کن. تمام، لازم نیست که 100 تا مثال برات حل بشه. تموم شد. نگاه کن منم همون یه مثال کافیه دیگه. خب اگه یاد گرفتی عدد یک، عدد یک، مرسی مرسی مرسی. خب حالا اینجا رو نگاه کن، اینجا رو نگاه کن بچه. این سوال یکی از سوالات ساده امتحان نهایی و کنکوره که همه بچه خیلی خیلی راحت این سوال رو میتونن حل کنن. دقت کنید بچه، دقت کنید بچه. میان به شما یه نقطه میدن، ایکس و ایگرگشو میدن و به شما میگن این نقطه بحرانیه یا اکسترمومه یا ماکسیمومه یا مینیموم. بچه فرقی نمی کنه کدومی که از اینا رو بگه. اگر بچه اینو توی امتحان نهایی به شما دادن که حتما هم میدن، اصلا شک نکنید، من چیزایی که توی امتحان نهایی میاد فقط میگم، اگر اینو به دادن، اول از همه میای این نقطه رو تو تابع جایگذاری میکنی. یعنی چی جایگذاری؟ یعنی میگی اف ایک صفر میشه ایگرک صفر، جایگذاری میکنی. و نکته دوم بچه ها سریع به من بگین در نقاط بحرانی چی صفر بود؟ کی یادشه؟ در نقاط بحرانی آف چی صفر بود؟ نه چه چیزی؟ باری کل عاطفه. در نقاط بحرانی مشتق صفر بود. تموم شد سوال حتمی هم تا نهایی. پس اف ایک صفر میشه ایگرک صفر، اف پرین ایک صفر میشه صفر. خب الان نگاه کن چقدر تستش راحته؟ گفته نقطه دو و یک اکسترموم تابع است. بالا نگاه کن، نقطه ایک صفر و ایگرک صفر اکسترموم تابع است. حتی قیافه سوالو من دقیق بهت میگم. بعد بچه ها به محضی که دیدی چی میگی؟ میگی اف ایکسمون چنده؟ دو. اف دو یک، اف پرین دو. بچه های گفتین اف پرین چند؟ اینو سوتی ندینا، اف پرین فقط با صفر بگین. ببین اف دو یک، اف پرین چنده؟ صفره. خب حالا جایگذاری میکنیم، جایگذاری میکنیم. آقا دو بذاریم تو تابه، دو، دو بذار هشت، دو بذار چار، به اضافه دی برابر با یک. این رابطه اول، این رابطه اول. خب حالا رابطه دوم، اول مشتق میگیریم، مشتق x سه x دو، مشتق دو به x دو میشه دو به x، مشتق d که صفره. بچه ها فرموش نکنید بعد که مشتق گرفتین اولا حتما مشتق و مساویه صفر بذارین، ثانیا حتما ایکسش و این ایکسی که تر را داده، نیا کن خود تر را ایکس را داده دو دیگه، میبینید دو بذار. خب حالا نیا کن اگه دو بذاری، اگه دو بذاری میشه 12 به اضافه 4 به میشه صفر، به در میاد منهای 3. خب بعد بچه ها ب رو اگه اینجا منهای 3 بذاری دیگه حل میشه دیگه، میشه منهای 12 با 8 منهای 4 میره و بعد دی میشه 5. تموم شد رفت. به همین سادگی، به همین راحتی حل کردیم. خب حالا بچه هایی که یاد گرفتن یه سوال من ازتون میپرسم جواب بدین. بچه هایی که یاد گرفتن،
آقا اگه به شما بگه نقطه دو و منهای سه ماکسیموم تابه است، یا بگه تابه در ایکس برابر با پنج مثلا مینیمومی برابر 17 دارد، یا به شما بگه نقطه 1 و 4 مثلا بحرانی تابع است، آقا به خدا هیچ فرقی نمی کنه. اگه اینو دیدی میگی اف دو منهای سه اف پرین دو صفر، اگه اینو دیدی خب میگی آقا ایکسشو 5 داده ایگرگشو 17 داده، پس چی میگی؟ میگی اف 5 17 اف پرین 5 0 تمام. حالا بعدی ایکسشو 1 داده ایگرگشو 4 داده، چی میگی؟ میگی اف 1 4 اف پرین 1 0. آقا شما معلول ذهنی که نیستی که بخوام برای 100 تا مثال حل کنم، درس و خوب یاد بگیر. بهت قول میدم وقتی رفتی خونه اون پی دی اف رو میذاری جلو خودت، تون تون زارت و زارت حل میکنی. هر وقت سوال امتحان نهایی به این سوال رسید میگی آخ جون الان 1.5 نمرهشو مثل آب خوردن میگیرم. بچه که یاد گرفتن بنویسن خدایا شکرت. خب بچه یه نفس عمیق بکشین، میخوام آخرین نکته رو بگم، اینو بگم دیگه تمام. ای آقای شاکریان مشتق کاربر تمام به همین یه جلسه؟ آره تمام عزیزم، آره تمام به همین یه جلسه، به همین راحتی، به همین خوشمزگی تموم میشه. بچه آخرین نکته که خیلی ازش فرارین بحث بهینه سازیه. یه جوری بهینه سازی رو بگم امتحان نهایی رو راحت حل کنی، خیالت راحت. گوش کن بچه ها، اگه دقت کنید تو بهینه سازی ما همیشه با دو تا متغیر سر و کار داریم. مثلا به ما میگن مساحت مستطیل میشه طول ضرب در عرض، نگاه دو تا متغیر. مثلا فرض کن اگه این x باشه این y، میبینید دو تا متغیر. به شما میگن مساحت مثلث میشه ارتفاع ضرب در قاعده، نگاه دو تا متغیر. به شما میگن حجم استوانه، حجم استوانه میشه مساحت این بالا PR2 ضرب در h. بعد نگاه کن یه متغیرت r یه متغیرت h، میبینید. مثلا بهت میگن حجم مکعب، بچه ها حجم مکعب میشه حجم این کفش مساحت کفش ضرب در ارتفاع، نگاه یه متغیر اینجا یه متغیر اینجا. بعضی موقع بچه ها به شما میگن دو تا عدد رو جمع کن، خب نگاه کن، یا میگن دو تا عدد رو ضرب کن، ببین میگن دو تا عدد رو کم کن. خب همه جواب بدین توی تمام این مثال هایی که من زدم چه چیزی مشترک بود؟ تایپ کنید تو تمامش چه چیزی مشترک بود. نه فاطمه جان دیگه کتابو نخون، فقط پی دی اف هایی که من میدم. باریکلا تو تمام اینا دو تا چی داریم؟ خب دقت کن. حالا بچه ها شما توی بهینه سازی کارتون اینه که این دو تا متغیر رو تبدیل کنید به یک متغیر. خب یعنی بچه ها مثلا نباید باشه x به اضافه y، باید یه کاری کنی که اینا هر دوتا برعکس به x باشن دیگه y نباشه. مثلا مساحت مستطیل رو که میگی x ضرب در y، باید یه کاری کنی که دوتا متغیر تبدیل بشه به یک متغیر. پس بهینه سازی عملیات تبدیل دو متغیر به یک متغیره. خب حالا سوالی که پیش میاد اینه بچه ها وقتی که دوتا متغیر رو تبدیل به یک متغیر کردیم، مثل تمام مثال هایی که از اول کلاس تا الان حل کردم تماما، یعنی حتی یک مثال هم استثنا نیست، بچه ها تو تمام سوال های از اول کلاس تا الان یک کاری رو من انجام دادم. کی میتونه بگه؟ تمام مثال هایی که از اول کلاس انجام دادم، از مثال یک تا مثال آخر یک کار رو انجام دادم. اول اومدم مشتق تابه رو مساوی چند صفر قرار دادم، یادتونه؟ باری کلا نگین. خب پس نگاه کنید تو بهینه سازی همیشه کارمون اینه که سوال رو دقت کن، سوال رو از مرحله دو متغیره ببری به مرحله یک متغیره و بعد چکار کنی؟ مشتق برابر با صفر بری.
بعد جالبه این قسمت اینجا و اینجا رو از اول کلاس یاد گرفتین. تنها چیزی که الان باید یاد بگیرید اینه. یعنی بچه ها خیلی ها که بهینه سازی رو در کنکور حل نمی کنن یا در امتحان نهایی یک و نیم دو نمره چو کلن بیخیال میشن که کار به شدت اشتباهیه، به خاطری که دو متغیره تمرین نکردن. اگه دو متغیره رو تبدیل کنی به یه متغیر تمومه. منو ببین میگه دو عدد حقیقی. آقا تا میگه دو تا عدد حقیقی بگو x و y که تفاضل آنها 20 است. خب کاری نداره، x منهای y 20. خب و حاصل ضربشان، بچه حاصل ضربشان x y میخواد چی بشه؟ کمترین مقدار بشه. خب حالا نگاه کن من چی کار میکنم. گوش کن بچه ها، چه چیزی قراره کمترین بشه؟ لطفا تایپ کنید چه چیزی قراره کمترین مقدار بشه. تایپ کنید چی؟ حاصل ضرب. باریکلا اینو میای مینویسی اینجا، اینو میای مینویسی اینجا. خب حالا همه جواب بدین، این دوست عزیزمون چند تا متغیر داره؟ خب چی کار میکنی؟ میای از تساوی سوال کمک میگیری؟ بچه ها نگاه کنید، از تساوی سوال اینو تبدیل میکنی به یه متغیر. چطوری؟ منو ببین بچه ها، اگه دقت کنید من به جای ایگرک میتونم بنویسم ایکس منهای 20. قبول داریم بچه ها؟ به جای ایگرک نگاه کن، الان ایگرک بره اون ور، 20 بیاد ای ور. ببین دیدی؟ خب حالا دانش آموزای گل من جواب بدین، الان اینجا چند تا متغیر میبینی؟ خب الان سخت بود؟ الان خجالت نمیکشی میخوای این سوالتون تا نهایی حل نکنی؟ خدایش خجالت نمیکشی؟ یعنی یه دقیقه تا به دو متغیره رو یه متغیره کنی میخوای کو بکنی؟ خب یه دقیقه از این تساوی سوال کمک بگیر، دو متغیره رو یه متغیره. آقا پس چطور این عمل اتفاق میفته؟ میشه به کمک تساوی سوال. خب حالا محل آخر شما بگین، محل آخر چی بود؟ مشتق برابر با صفر. الان همه میگن استاد بالا اگه استادا اینجوری میگفتن که ما حس نمیکردیم. بچه ها من x رو ضرب کردم شد x رو منهای 20. حالا مشتق برابر با صفر. خب بگین بچه ها مشتق چی میشه؟ 2x منهای 20 برابر با صفر. از اینجا مقدار x ما در میاد چی؟ 10. خب بچه ها یه نکته میگم، همه لطفا تمرکز، همه تمرکز. بچه ها یادتون باشه وقتی که x رو در آوردین لطفا سوال رو رها نکنید برین سوال بعد. سریع یه لطفی بکنید x رو که در آوردید بذارید توی مثلا اینجا y هم در بیارید. بچه ها x منهای y شده 20. خب درست رفتیم راستی؟ به جای ایگره x منهای 20 x2 منهای 26 x شد 10 دیگه، درسته. خب حالا یه سوال بچه ها، ایگرک چند در میاد؟ میتونید به من بگین ایگرک چند در میاد؟ همه تایپ کنید. خب بچه ها ایگرک میشه x منهای 20 دیگه، پس اگه x رو 10 بذارید در میاد منهای 10. تمام، دیدین x و ایگرک در. خب الان سوال چی گفته؟ دو عدد حقیقی چنان بیابید که تفاضل آنها 20 و حاصل ضربشون کمترین مقدار شود. من دو تا عدد رو پیدا کردم. بچه ها یاد گرفتین عدد 7 ارسال بشه. عدد 7. خب بریم سوال بعدی. بچه ها این شکله حتی در کنکور احتمال داره بیاد. لطفاً این شکله رو یاد بگیرید. خیلی خیلی مهمه. بذارید من نکتهشو بنویسم. بچه ها به شدت این در کنکور احتمال داره بیاد. اینا هم امتحان نهایی هم کنکوریشو لطفا بچه ها گوش بدن یاد بگیرن. بچه ها نگاه کنید بعضی موقع یه تابه ما داریم خب که یک نقطه تابه رو بچه ها برمیداریم، یک نقطه رو و یک مستطیل با محورهای مختصات میسازیم. میبین بعد بچه ها اگر این ایگرگ باشه و این ایکس باشه مساحت این مستطیله میشه ایکس ایگرگ. پس یادت باشه اگه یک نقطه روی تابه رو با محورهای مختصات یه مستطیل بسازیم مساحت میشه x y.
اما یه موقع هست بچه‌ها، یه موقع هست یه تابه داریم، یه تابه داریم و ما میایم بچه‌ها دو تا نقطه از تابه رو برمی‌داریم و اینجا یک دونه مستطیل می‌سازیم. خب حالا نگاه کنید بچه‌ها، بچه‌ها اگه این ایگرگ باشه و این ایکس باشه، الان اگه من بگم مساحت میشه ایکس ایگرگ، درسته؟ الان بچه ها ایکس ایگرگ آیا مساحت کل مستطیل میشه؟ همه تایپ، آیا مساحت این مستطیله که من گفتم ایکس ایگرگه؟ نه، چون بچه ها اگه دقت کنید عین همین مستطیل اونورم هست. برای همین بچه ها باید یه دونه دو بذاریم، بگیم دو ایکس ایگرگ. پس این یادتون باشه، اگر به شما گفتن دو نقطه رو تابه است، مساحت مستطیله رو بگیرید 2 x y، اگه گفتن یه نقطه رو تابه است x y. پس نگاه کن اینجا یک نقطه روی تابه، اینجا خب بچه‌ای که این دو تا نقطه رو یاد گرفتن یا حفظ کردن عدد یک ارسال بشه، عدد یک. خب حالا نگاه کن، حالا نگاه کن، الان خودت نگاه کن تو این شکله چند تا نقطه رو تابه است؟ چند تا نقطه؟ دو تا. پس مساحت ما میشه 2xy، درسته؟ خب حالا بچه ها من گفتم چطوری دو متغیر رو به یک متغیر تبدیل کنید؟ یه دانش آموز تایپ کنه چطوری دو متغیر به یک متغیر تبدیل میشود؟ یک کلمه، یک کلمه گفتم، گفتم از تساوی سوال کمک بگیر، یادتون یا نه؟ فقط نگین گفت، خب مبینا هم گفت، باریکلا باریکلا، از تساوی سال، باریکلا باریکلا. پس میگیم آقا مساحت ما میشه دو تا ایکس، بعد به جای ایگرگ میذاریم 12 منا ایکس تو. دقت کردین؟ الان شد، میتونید سادش هم بکنید، میشه دو ایکس، میشه 24 ایکس منهای دو ایکسه. خب حالا بچه ها محل دو هم تموم شد، محل سه چی بود؟ محل سه تایپ کن مشتق برابر با صفر. باری کلا سروش، سروش تو منایی؟ منایی بندشانی؟ یا اه پسری اسم چیه؟ سروش، آه سروش گنجی، سروش گنجی مگه تو دوازدهمی؟ آه دوازدهم بود یاره. خیلی خوب، بریم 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 بچه ها مشتق بگیرید. آقا 24x میشه 24 منهای 6x2 برابر با 0، x2 میشه 4، x میشه مثبت منفی 2. درسته بچه ها نگاه کنید، الان x این نقطه 2ه، x این نقطه ای بر منهای 2ه. خب حالا، حالا یه سوال، الان که بچه ها x رو در آوردم مثبت منفی 2، یه سوال ازت دارم، میرم کی جواب میده؟ بچه هم به من سری جواب بدین، الان این چیزی که من اینجا نوشتم چیه؟ الان زرد کردم، همون مساحت که، بچه هم همون مساحت که چی شده؟ که چی شده؟ که یک متغیره شده، نه؟ خب پس اگه تو یه لطفی بکنی همین ایکس رو بذاری اینجا، مساحت در میاد. نکن مساحت در میاد چی؟ خب یک کار کنم، ولش کن، آقا ایکس رو در آوردم بذارم ایگرگ هم در بیارم. بچه ها ایگرگ از اینجا دیگه، ایگرگ میشه 12 منهای ایکس 2. خب ایکس 4 میشه 8. خیلی خب، ایکس و ایگرگ در اومد، حالا مساحت بچه ها بود 2 ایکس ایگرگ دیگه، میشه 2 تا، یکی چند؟ 2ه، یکی دیگه 8ه. خب حالا سوال رو بخونیم، گفته ابعاد مستطیلی را تعیین کنید. بچه‌ها وقتی میگه ابعاد مستطیل رو تعیین کنید، یعنی فقط x و y رو میخواد دیگه، این مساحت رو من اضافی واسط به دست آوردم. بچه‌ها اگه یاد گرفتین عدد یک ارسال بشه، عدد یک. باریکلا باریکلا. الان به من بگین سخت بود به این سازی؟ سخت بود خداییش؟ یه تابه دو متغیره رو از رو تساوی سوال میکنی، یه متغیره مشتق برابر با صفر، کاری نداره دیگه. خب یه سوال دیگه، یه سوال دیگه بچه ها، این سوال خیلی سوال معروفیه، امتحان نهایی سال 99 هم اومده ها، اینو دقت کن. میگه هر صفحه مستطیل شکل از یک کتاب جیبی شامل یک متن با مساحت 32ه،
بچه ها دقت کردین کتابا نوشته هاش این وسطه، بعد اطرافش بچه ها سفیده، دقت کردین همتون؟ الان همین صفحه‌ای که دارید میبینید، میبینید یه صفحه سفید بعد اطرافش قهوه‌ایه، میبینید همین صفحه؟ حالا داره میگه آقا این صفحه وسطه مساحتش 32ه. بچه ها مساحت 32 یعنی چی؟ یعنی x ضرب در y 32ه. خب حالا چی گفته؟ گفته هنگام طراحی قطع این کتاب لازمش حاشیه‌های بالا و پایین هر صفحه 2 سانتی‌متر و حاشیه کناری 1 سانتی‌متر در نظر گرفته بشه. بچه ها یعنی چی؟ یعنی میان بالای صفحه رو 2 سانت خالی میذارن، پایینم 2 سانت، اطراف رو 1 سانت. خب حالا یه دانش آموز زرنگ من سوال میپرسم جواب بدین. بچه ها اگر این فاصله ایگرگ باشه، 2 سانت بالا 2 سانت پایین، قبول دارید اینجا میشه ایگرگ به اضافه 4؟ ببین اینجا ایگرگ، نه 2 سانت بالا خالیه 2 سانت پایین، پس کلش میشه ایگرگ به اضافه 4. حالا این زلش هم میشه ایکس به اضافه 2. ببین اینجا ایکس بود، خب اینجا ایکس بود، 1 سانت از ایور خالیه 1 سانت از ایور خالیه، پس کلش میشه ایکس به اضافه 2. خب بچه ها اگه قبول کردن لطفا عدد 1 رو ارسال کنن که ابعاد خود کتاب هست، از اون ایکس 4 تا زیاد کن، ایگرگ 2 تا زیاد کن، چون گفته حاشیه بالا پایین 2 سانته، حاشیه سمت چپ و راست 1 سانته. عدد 1 ارسال شد، مرسی. خب حالا یه سوال ازتون دارم. سوال گفته که مساحت هر صفحه از کتاب کمترین بشه. بچه ها خودتون به من بگین مساحت کتاب مگه نمیشه طولش ضرب در عرضش؟ قبول دارید دیگه؟ نه بچه ها مساحت کتاب میشه طول ضرب در عرضش. خب حالا دانش آموزای گل من بگید این مساحت چند تا متغیر داره؟ چند تا متغیر داره؟ 2 تا. خب از رو چی یک متغیرش کنیم؟ از رو چی؟ آفرین. خب بچه ها کافیه من به جای ایگرگ، بچه ها نکنید از اینجا ایگرگ به دست میاد 32 ایکسوم، نکن طرفین رو به ایک سخص ایگرگ، خب به جای ایگرگ بزنم 32 ایکسوم، به همین راحتی. مگه کاری داره که تو اینو نفهمی؟ بعضی میگن آقا ما هر کار میکنیم بین سازی نمیفهمیم. مگه چی داره که تو نمیفهمی؟ آقا ایکس به اضافه ایگرگ 2، بعد به جای ایگرگ بذار 32 ایکسوم عزیز من، که یک متغیره بشه. خب حالا یه دقیقه اینو سادش هم بکن، ببین ایکس ضرب در 32 میشه 32، بعدی ایکس ضرب در 4 میشه 4 ایکس، بعد 2 ضرب در 3 میشه 64 ایکسوم، 2 4 تا هم 8. خب بچه ها مرحله آخر چی بود اسمش؟ همه جواب بدین مرحله آخر چی بود؟ مشتق برابر با 0. بچه ها من سری میرم دیگه. مشتق برابر با 0، مشتق عددا رو که ولش کن، مشتق 4x 4ه. بچه ها مشتق 64 ایکسوم هم اگه بگیرید میشه منفی، اینجوری میشه دیگه، من جواب آخر گفتم. خب 64 روی x2 شده 4، بعد x2 شده چند؟ x2 شده 16، x شده 4. بچه جواب آخرشو براتون می‌نویسم دیگه، از اینجا x در میاد 4، و بچه اگه x رو 4 بذارید y باید بشه چند؟ 8. تمام. یعنی اگر ابعاد مستطیل 4 8 تا باشه، در واقع مساحت هر صفحه از کتاب کمترین میشه. بچه اگه یاد گرفتن عدد 1. خب بچه ها همراه من باشین که یک سوال دیگه حل کنیم بعد بریم، و قراره بتونی جایزه هم بدم، حتما همراه من باشین بچه. خب بچه ها اگه دقت بکنید بچه ها، ما همیشه اینو همه دقت کنید، ما همیشه بچه ها اگه یک ورق مربعی شکل برداریم، بعد بیایم 4 تا مربع کوچیک بچه ها از این اطرافش ببریم، نگاه کن اینو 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 ببریم، بعد این 4 طرف رو بیاریم بالا، بچه ها میشه جعبه شیرینی یا جعبه دستمال کاغذی. بچه ها تونستین تجسم بکنید؟ تونستین 4 طرفش رو بریده تا داده آورده بالا؟ خب حالا یه لحظه نگاه کن، یه لحظه نگاه کن. سوال گفته ورق فلزی مربع شکلی به طول ضلع 1 متر،
بچه ها دقت کنید، کل این زله یک متره. حالا نیا کن من چیکار میکنم، دقت کن ها، دقت کن. میگه اگر از چهار طرف آن مربعهایی به زل x برش بزنیم. بچه ها یه لحظه نگاه کن، یه لحظه نگاه کن. الان این تیکه xه، این تیکه xه. خب حالا کی میتونه بگه این قسمت وسط چیه؟ اگه گفتی قسمت وسط یک متره که دو تا ایکس ازش کم شده، متوجه شدین؟ یک متر بود دیگه، نه مگه یک متر نبود. خب حالا بچه ها اگه دقت کنید این قسمت اینجا هم همینه دیگه، نه این قسمت اینجا هم همینه، میشه یک متری که دو تا ایکس ازش چی؟ کم شده. حالا همه ما میدونیم بچه ها حجمه، بذار یه نکته بهت بگم بچه ها، حجم مکعب مستطیل خب اینطوریه. ببین اون طول کف ضرب در عرضش ضرب در ارتفاع، همه میدونید دیگه بچه ها این فرمول چیه؟ حجمه. حالا اگه دقت کنید این سوال طوله بود یک منهای دو ایکس، عرضه بود یک منهای دو ایکس، ارتفاع بود ایکس، یعنی چی؟ الان بهت میگم. ببین اگه دقت کنی همین ایکس هایی که جدا کردن بچه ها، اگه دقت کنید اینا ایکسه دیگه، نه اینا ایکسه، بعد اینا دور میخوره میاد بالا، نگاه این شکلی میشه، دیدین؟ یعنی بچه ها این ایکسه که برش زدیم همون ارتفاع است. بچه ها کیا تونستن تجسم کنن؟ الان حیف که من وگرنه کاغذ باید بردارم. تونستین تجسم بکنید؟ بچه ها همه تونستن تجسم بکنن؟ پس در واقع حجم ما نگاه کن میشه یک منهای دو ایکس در یک منهای دو ایکس، این مربع وسط. بعد این قسمتی که ارتفاع میاد بالا میشه خود ایکس. بعد بچه ها من توصیه میکنم اینها رو یاد بگیرید، اینها رو یاد بگیرید که دیگه بچه ها تو امتحان یا کنکور اومد فقط حل کنید، دیگه فرمول حجم و اینا رو بلد نباشید. خب بچه ها خبر خوش، اگه دقت کنید حجممون همین الان یک متغیر است دیگه، بچه ها نیاز به این که دو متغیر بکنیم، همه جواب بدین چی بچه ها بگین؟ نیستش. خب اگه موافقین بذار من ضربم بکنم، یک منهای دو ایکس در یک منهای دو ایکس، اولی بتوان دو، دومی بتوان دو، دو برابر اولی در دومی، درسته دیگه؟ آره. بعد ضرب در یک ایکس هم میشود، پس میشه چار ایکس منهای 4x2 به اضافه x، انشالله که درست، انشالله. خب حالا مشتق بگیریم برابر با صفر. خب بگو میشه 12x2 منهای 8x به اضافه 1 برابر با صفر، درست رفتیم؟ آره دیگه، اولی بتوان دو یک، دومی بتوان دو، چار ایکس دو، دو برابر اولی در دومی، منهای چار ایکس، درسته دیگه؟ دوازده ایکس دو منهای هشت ایکس به اضافه یک. بعد بچه ها از اینجا ایکس رو چیکار میکنیم؟ در میریم. فقط یه چیزی من بهتون بگم، این چون بچه ها تمرین کتاب درسیه یکم خودشو لوس کرده، ایکس روند نیست، بعد بریم با فرمول دلتا برین. بچه ها فرمول دلتا بلدین دیگه، منهای ب به اضافه منفی رادیکال دلتا به روی دو دیگه، خودتون تو خونه برید ایکس رو در بیارید. بچه‌ای که یاد گرفتن عدد یک ارسال بشه. حالا بچه‌ها میخوام نظراتتون رو بذارم تو کانال تا این بچه‌هایی که شرکت نکردن ببینن که تو یک جلسه خیلی راحت. بله بله آقای سالاری، پی دی اف رو بهتون میدیم. میخوام نظراتتون رو بچه‌ها بذارم تو کانال. الان لطفا اول جواب بدیم بچه ها چند درصد مشتق کاربرد نهایی رو من تو یه جلسه گفتم، لطفا همه تایپ کنید، دارم فیلم میگیرم. بچه ها چند درصد مشتق کاربرد نهایی رو در یه جلسه گفتم؟ چند درصد رو تو یاد گرفتی؟ لطفا تایپ کن چند درصد رو تو یاد گرفتی، چطور بود؟ بچه ها تمام نکات رو گفتم، یاد گرفتین؟ 100% خیالم راحت باشه بچه ها کامل یاد گرفتین؟ بیش از 10 نمره امتحان نهایی بودا، تو یک جلسه من گفتم. حالا با من بگیم بچه ها ریاضی ساده یا سخته؟ ریاضی ساده است یا سخته؟
دیدین؟ خیلی خوب، خدا رو شکر، خدا رو شکر. فقط یه زحمت بکشین، بچه هایی که شاگرد من نبودن، امروز اولین جلسهشون بود با من کلاس داشتن، لطفا بنویسن من، ببینم کیان. خب اینا بچه های اولن. این بچه ها دقت کنید، بچه ها من یه کلاسی دارم به اسم جنبندی 30-70 که توی 10 جلسه من کل ریاضی رو گفتم. همین الان که اینقدر راحت اومدید نهاییش رو یاد گرفتین، حیفه به خدا. 2 جلسه دیگه برید بگیرید، 1 جلسه کل مشتق کنکوری، کاربرد کنکوری، مثلثات، تابع، حد، آمار، کل 10، 11، 12 من با 10 جلسه گفتم. همین امشب میتونید داخل اپلیکیشن برید کلاس 30-70 آنلاین رو خرید کنید، همون ردیف اول اپلیکیشن هست. به خدا حیفه، کل ریاضی تو یه هفته جمع میکنی، یعنی ریاضی که همه یه سال توش گیر کردن و نمیتونن تو کنکور تست بزنن، تا حالا تو هیچ آزمون قلمچی گزینه 2 سنجش نتیجه نگرفتن، تو یه هفته جمع میکنی. یعنی از الان بری پکیج رو بخری، 2 هفته دیگه آزمون سنجش بالای 50 میزنی. حیفه به خدا، حیفه وقتی میشه تو 2 هفته ریاضی تو اینقدر بیاری بالا و این کارو نکنی. بچه ها عدد چند رو به اکانت پشتیبانی باید بفرستین، هزینه‌ش رو برین داخل اپلیکیشن نگاه کنید، خیلی تخفیف خورده. عدد 120 رو به اکانت پشتیبانی بفرستین. بعد بچه ها فقط یه چیزی من به شما بگم، یه چیزی من بگم قبل از اینکه برید. بچه ها ما چه فصلایی داریم؟ تابع، مثلثات، حد، مشتق، کاربرد، هندسه و احتمال. بچه ها این دوتا رو که گفتم، خب این دوتا رو تو ترم قبل گفته بودم که فیلمش رو بهتون میدیم، این ستا رو هم جلسه بعد بهتون میگم. خب جلسه بعد، بعد منتها بچه ها امشب پی دی اف اینو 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 این براتون ارسال میشه. خب پی دی اف این، نه دیگه با مشتق دیگه، اشتباه کردم، نه اشتباه کردم. بچه ها بچه ها حد دو هندسه و احتمال رو جلسه بعد میگیم، حد دو هندسه و احتمال. منتها بچه ها پی دی اف هاشو براتون همه رو ارسال میکنم که داشته باشین، یعنی پی دی اف های تابع، مثلثات، حد، مشتق، کاربرد رو ارسال میکنم. پی دی اف هندسه احتمال هنوز در نیاوردم، اونو جلسه بعد بهتون میدم. اوکی بچه ها، یکی از بچه ها گفته من 0-100 گرفتم، آیا 30-70 رو بگیرم؟ خانم کلاه نوری اگه 30-70 رو بگیرین، چون برای شما باز از اون قیمت نصفه میشه، خب یعنی 50% تخفیف داره، باز نصف میشه، میشه 25%، واقعا ارزش داره. این 10 جلسه چکیده مثلا 50 جلسه 0-100 بگیرید، پیام بدید بگید من 0-100 رو گرفتم، قیمت رو برای من نصف کنید، برای شما نصف میکنم قیمت رو. دیگه سوال بچه ها؟ سوال دارین؟ بله برای رشته ریاضی هم خوبه، چون سوالات ریاضی و تجربی مشترک 90%، فقط 90% مشترک، 10% رشته ریاضی ها بیشتر دارن. جلسه بعدی فکر کنم هفته بعده، فکر کنم هفته بعد همین روزه فکر کنم. بله بازم تو کانال نگاه کنه. دیگه سوال؟ خیلی خوب، خسته نباشین بچه ها. هر سوالی در مورد محصولات داشتین، تاب مثلثات و دیما تدریس کردم، دیما چهارشنبه هفته بعده بچه ها تاب مثلثات رو بهتون تا هفته بعد انشاءالله تمومشه بهتون میدیم، نگران نباش. نه به پشتیبانی عدد چند گفتم 120 رو ارسال کنید، فقط پی دی اف ها براتون ارسال میشه، فیلم نه، فقط پی دی اف ها، اونم به این اکانت سبقت ساپورت ساپورت، این شماره موبایلش اینه، به این شماره باید پیام بدین، عدد 120 رو تا آخر شب براتون PDF ها ارسال میشه. خدا نگهدار.